سلام. قبل از اینکه شروع کنیم بگم که این گفتگو رو قبل از جنگ و وقایع تلخ دیما ضبط کرده بودیم. این قسمت رو تقدیم میکنم به همه اونایی که عزیز رو از دست دادن و به یاد همه اونایی که دیگه در میونمون نیستن، چه توی دیما، چه توی میناب، چه هر جای دیگه. امیدوارم آرامش به این سرزمین هر چی زودتر برگرده و با همه این تلخی‌ها ما بازم میسازیم. من اون موقعی که تو ایران بودم همیشه این مافیای کنکور وجود داشت. الان جزء مافیا این شما یا جزء مخالف مافیا؟ امیرحسین قیاسی واسه من یه توییتی فرستاده بود، نوشته بود که طرف توییت کرده بود که آقا این ماز یکی از مافیان، دفعه بعد که حمله میکنید اینجا رو یادتون نره. تو مؤسس مازی خیلی وقت هم هست که این کمپانی رو تقریبا داری، دکترای حرفه‌ای پزشکی گرفتی، رفتی این همه این درس‌ها رو خوندی که بعد به آموزش بدی، یعنی یه گیری نداره به نظره؟ همین الانم اگه برمیگشتم اون زمان باز میرفتم رشته پزشکی. اسم دکتر در ایران به تو کمک میکنه، به تو یه پرستیژی میده و تو در هر حال نیاز به آدمای دیگه داری. بازار کنکور تو ایران انقدی اصلا بزرگه که بهش میگیم اقتصاد کنکور، یه صنعت عظیم چند صد میلیارد تومانیه تو ایران. چند صد میلیاردی نیست، خیلی بیشتره، ولی فکر میکنم حداقل میشه 150 همت. الان بازار کنکور زیر 30-40 همته و دقیقاً هم دلیلش مازه. کارآفرینی هیچ وقت ادعا نکرده که اگه همه شرایط خوب باشه من میام یه کاری میکنم، که ادعای کارآفرینیه که با تمام وجود شرایط راهی پیدا خواهم کرد یا راهی خواهم ساخت. از خودگذشتگی میخواد، فداکاری میخواد، آدمای خفن پیدا کنید دورتون باشن، فقط آدمای خفن، آدمایی که رو زندگی خودتون هم تاثیر میذارن. تو این چند سال هیچ نقشی نداشتم تو ماز. من تنها نقشی که داشتم انتخاب کردن این اطرافیانه. تازه آلردی هم رفتی سمت یه سری آدمی که خودشون آدمایی بودن که باهوش بودن، خوب داشتن درس می‌خوندن. اون خودش ادعا داره من بلدم درس بخونم، تو ادعات این بود که آقا من هم یه چیزی بیشتر میتونم بهت اضافه کنم. اون چی بوده؟ من به نظرم یه سری فاکتور ماز داره که هیچ جا ایران نداره. یک، میشه بهتر، میشه کارآمدتر درس خوند. خب چی بوده این روش؟ فرمولش چی بوده؟ چه جوری افیشنت تر میشه درس خوند؟ من یه کتابی خونده بودم واسه المپیاد، کتاب. خب من یه جوری بدنم کوفته است آرمان، یعنی دیشب من ساعت 8 شب تازه 9 شب رفتم بسکتبال، صبح از خواب پا شده بودم، تکون نمیتونستم بخورم، یعنی فقط صبح پریدم یه دوشی گرفتم و الان یه کافی گذاشتم و الان دارم با تو صحبت میکنم. چطوری؟ سپاسگزارم، شما خوب هستی؟ من خدا رو شکر من بد نیستم دیگه. کوفتم. تو چیکار میکنیم؟ ما صبح تا شب کار میکنیم، ولی تجربه جالبی واسه من، چون از خیلی سال پیش من طبقه 16 نگاه میکردم، بعد تا استوریش هم میکردم که گوش دادن چیز جذابیه و خیلی کار باحالی دارید میکنید اینجا، مخصوصا که معمولا افرادی که میان من دوست داشتم نسبت به جای دیگه ای که هستن این کار میکنن و خیلی به آدم اینسایت میده واسه محیط استارتاپی. ببینم ماز، تو مؤسس مازی خیلی وقت هم هست که این کمپانی رو تقریبا داری، ولی اخیراً خیلی اگریسیوتر و وحشیتر به اصطلاح دارین تبلیغات انجام میدین. مثلا الان همین برنامه پامپ هست که اسپانسرشین و خیلی کارهای دیگه داری میکنین، توی نماوا کارهای دیگه کردین. اول از همه یه توضیح بهمون میدی که اصلا ماز چیه، چی کار میکنین، از کجا شروع کردین، چی کار دارین میکنین؟ خیلی احساس میکنم بحث آموزش و ادتک تو ایران یه مقداری و اصلا کلا داستان کنکور خیلی بحث کانتروورشالیه. واسه همین فکر میکنم که خیلی نکته جالبی بتونیم راجعش صحبت بکنیم. از کجا کی شروع کردین؟ چند سال الان ماز هست؟ من سال 92 بود، بهمن 92 بود، من تصمیم گرفتم که کنار که دانشجو پزشکی بودم، من دانشجو پزشکی شیراز بودم، بعد کنار این فعالیتی انجام بدم. بعد من چون که رتبه برتر کنکور بودم، مدال المپیاد داشتم، جز بنیاد ملی نخبگان بودم، یه پیشینه‌ای داشتم که باعث میشد بتونم به طور مثال تدریس کنم. من دوست داشتم مستقل باشم، به خاطر همین تصمیم گرفتم تدریس کنم. بعد تدریس که میکردم خیلی هم کارم گرفت و اینا، ولی دوست داشتم یه کاری کنم که اسکیلبل تر باشه، یعنی بتونه کشور رو تارگت کنه. بعد قبل از سال 93 بود، تصمیم گرفتم 5 تا آزمون آنلاین برگزار کنم. بعد یادمه تقریبا 23 نفر شرکت کردن تو کشور، فقط با وجودی که من تدریس کرده بودم. بعد اون تدریسی پول به دست آوردن، از اون پول یه تبلیغی رفتم، ولی باز هیچ اثری نداشت. 23 نفر اینا شرکت کردن. ولی چند نفر انتظار داشتی؟
یادم اون موقع مثلا دیتابیس به دست آورده بودم، بعد میگفتم خب من به اینا پیامک میرم، بعد مثلا یادمه که دقیق نمیدونم ولی حدوداً فکر میکنم حدوداً 100,000 تا دیتابیس هم بود که میخواستم بهشون پیامک برم. بعد میگفتم ما که کارمون خوبه، خیلی هم حالی هستیم، پیامک بریم 10% میاد. من اون موقع هیچ دیدی نداشتم، اصلا چیزی نمیدونستم. اصلا یه فردی که تا 18 سالگی که درس خونده بود، از 18 سالگی به بعدم دانشجو پزشکی بود و یک سری فعالیت متفرقه میکردم توی دنیای کسب و کار و استارتاپ و اینا، هیچ تجربه‌ای نداشتم. من گفتم 10%ش میاد دیگه، 10,000 نفر میاد. بعد خیلی کانورژن ریت اصلا بالاییه کلا. خیلی بالاست. من اون موقع اصلا دیدی نداشتم، اصلا 10% همین الان هم نمیشه. 10% واسه پیامک اصلا امکان ناپذیره، حتی این محصول رایگان باشه همین الان. ولی خب موقع دیدی نداشتم دیگه. من گفتم که 10,000 نفر میاد دیگه، خیلی خوب میشه و این چیزا. 5 تا آزمون گرفتیم، آزمونی 5,000 تومان، 5 تاش با هم ثبت نام کنید 20,000 تومان، دقیقاً یادم دیگه. 23 نفر شرکت کردن. بعد یکی از اینا رتبه 1 شد. من اینجا خیلی صراحتم بگم که من در اون برهه، من اینو تا جایی نگفتم فکر میکنم، من در اون برهه حدس میزدم که کی رتبهش خوب بشه. بعد شایان پورمی بابایی بود، دقیقاً یادمه. بعد من حدس میزدم که این رتبه 1 بشه، مال شمال کشورم بود. بعد اون موقع دیتابیس نداشتم، که دسترسی نداشتم که شماره اینم پیدا کنم. قبل از آزمونات زنگ می‌زدم 118 شهرشون، بعد هی میگفتم پورمی بابایی مثلا به من شماره‌اش رو پیدا کنم، شماره خانواده‌اش پیدا کنم. اینا یادم کلی گشتم تا این پیدا کردم. بعد بهش گفتم آقا یه نمونه فرستم، گفتن کیفیتش خوبه، ببین به درت میخوره. حتی اگر من خیلی اصرار داشتم اصلا رایگان چیزی نداریم، این 20,000 تومان رو بده، اگر ولی آخرش راضی نبودی پولو پس بده. بعد اومد یعنی خیلی خوشش بود. شاگرده رو تو پیدا کردی؟ بله. اوکی. رفتی دستشین کردی، معلومه. خب از کجا پیداش کردی؟ یعنی از کجا فکر می‌کردی که این اتفاق میفته؟ بر ترتیب یه سری آزمونات تو کشور برگزار میشد که موقع مازی نبود دیگه، آزمونای دیگه بود. من میتونستم حدس بزنم با تجربه رتبه که کیه میشه. تا ته داستان تو فهمیدم. تو میرفتی تاپا رو پیدا می‌کردی، بعد اینا کنکور قبول می‌شدن، بعد میگفتی ماز کرده ها. نه اینجور نبود. حالا راستش اینجور نه. من حالا خب میتونی بگی استراتژی بوده. استراتژی که بوده. خب استراتژی بوده. من اینجوری بود که رفتم این پیدا کردم. بعد تو شیرازی یکی از شیرازی‌ها که خیلی برتر بود، باز من میشناسم، اون اومد خودش ثبت نام کرد. یکی دیگه هم خیلی شانسی از خرم‌آباد بود اگه اشتباه نکنم، اونم برتر بود. این برترها معمولا پیگیر تبلیغات بود، نمیدونم چجوری اینا ثبت نام کردن. کلا 23 تا ثبت نامی داشت این آزمون، 3 تا شدن تک رقم کشور. شایان شد 1، زهرا موسوی شد 3 که شیرازی بود، 1 نفر دیگه هم بود شد 7. بعد از کنکور و اینا من با پولی که از تدریس رو به دست آورده بودم و بچه‌ها درس داده بودم، بلیت هواپیما واسه اینا گرفتم بیان شیراز مصاحبه کنن، بگن که آقا این چه محتوا چقدر خوب بود چقدر بد بود و این چیزا. و اومدن این کاری کردن. بعد من کل سرمایه‌ای که داشتم که از تدریس به دست آورده بودم و دادم هزینه‌ای که اینا بیانو بهشون یه جایزه بدیم که بیانو، و بهشون هم از همون اول میگفتم که راحت بگید. و ماز اولین جا و هنوزم تنها ترین جا تو کشوره، تو حداقل توی آموزشی‌ها، که مسابقه سانسور نداره. یعنی به بچه‌ها هر چی می‌خواید بگید. حالا از اون موقع که معروف نبودیم بگیر تا همین الان. تو از کجا می‌دونی تو تنها ترینی که سانسور نداره؟ طبقه 16 سانسور. نه تو آموزش تو فیلد خودمون. اسم تو آموزش شما برید ببینید تمام رقبا کلا فقط اسم خودشون میاد، همه جای دیگر رو کات میکنن. این یه فرهنگ بود، یه کالچر بود که من سال 93 این کاری کردم. البته موقع زیاد دیده نمیشد، ولی طی زمان دیگه ماز که معروف شد این کار خیلی دیده شد و خیلی واسه خیلی هایی که از دور میان قضاوت میکنن تحسین برانگیز بود این کار. من کلا ماز به نظر من نماد اینه که میدونم تو ایران سخت‌تره، شاید سخت‌تره، من خارج تجربه ندارم، شاید تو ایران اوضاع سخت‌تر باشه، ولی نماد اینه که میشه موفق شد، میشه حتی سرمایه نداشت، میشه از صفر شروع کرد و یک جای کمپانی بزرگ رو خلق کرد. ما تقریبا 3 نفر بودیم،
بعد برزتون برسونم اولش که شما گفتین که چرا اگریسیو نبودید الان اگریسیو شو اینا، موقع دانشجو بودیم، کیشیک پزشکی داشتیم، شبا باید بیمارستان میرفتیم کیشیک میدادیم. بعد من بزرگتره گروه بودم که تازه 22 23 سالم بود، ما 3 نفر بودیم، اونا تازه یکشون 18 سالش بود، یکی 20 سالش بود، هم درس خوندنه بود، هم دانشگاهه بود، هم کیشیکه بود، هم هیچ تجربه نداریم بود، داشتیم میدیدیم که چه خبره. ما شروع کردیم، بعد حتی سال 3 و 4 بود که یکی از این افراد اومد گفت آقا ما چیزی نمیشه، من میخوام برم. یکی از اون 3 نفری که بودیم و سهامش رو فروخت یه جورایی و معمولا آدما امید نداشتن و من خیلی امید داشتم، مخصوصا که دنبالی مونم پزشکیم تموم بشه و بعد یکم بیشتر فوکوس کنم. و دلیل اینکه تبلیغم نمیرفتیم این بود که خیلی همونجوری که من گفتم فلانی آوردیم، یه استراتژی بود ولی رک گفتم، این برام واقعا این چیز رکگوییم به سود خودمه. ما تا وقتی که میتونستیم و پولی اضافه نداشتیم هزینه ها رو صرف کیفیت میکردیم. بعد من اعتقاد دارم که وقتی تبلیغ میکنی داری یک چیزی رو بیشتر نشون میدی و اگه اون موقع عیبی داشته باشه این تبلیغ میتونه به ضررت ختم بشه. ما زمانی که همه چیزمون پرفکت شد و تونستیم یه بودجه هم داشته باشیم اومدیم تبلیغ رفتیم. آره احساس میکنم کلا روی نراتیو و داستان سراییتون یه مقداری سعی میکنین کنترل زیادی داشته باشین. اینو به معنی بد نمیگم اینو منظورم اینطوریه که خیلی حواستون هست که مثلا چی گفته میشه، چجوری دیده میشه، چه احساسی نسبت به این برند وجود داره. ولی یه بحثی که توی روزهای اول برای من جذابه اینه که تو دکترای حرفه‌ای پزشکی گرفتی و اصلا قبل از این که درس تموم بشه داری میگی به فکر این نبودی که مثلا بری طبابت بکنی یا این پرکتیس رو انجام بدی، از همون موقع به فکر بیزنس بودی. اگه یه همچین مایندستی داشتی پس اصلا این انتخاب رشته خودت بر چه اساسی بوده که اصلا رفتی این همه این درس رو خوندی که بعد به آموزش بدی؟ یعنی کجا شد که به انترپرنورشیپ فکر کردی؟ آیا بحث این بوده که نشستی حساب کتاب کردی گفتی پول بیزنس بیشتر از این کاره؟ چجوری بود این داستان طرز تفکرت؟ اول یه چیز مثلا لحظه‌ای نبود، این یه سیر بود. خب این شکلی این داستان و این تصمیم گیری و اینا، من زمانی که 18 سالم بود و کنکور دادم یه فرد نرد حساب می شدم که خب اصلا تو وقتی که رتبتون میشه مدال المپیاد داری اینجوری هستی اصلا نمیتونی تو ایران بری یه رشته دیگه، مخصوصا اون موقع اصلا نمیشد، اصلا تو باید میرفتی پزشکی. خب اصلا یه چیز بسیار عجیبی بود. ولی همین الانم اگه برمیگشتم اون زمان باز میرفتم رشته پزشکی. چرا؟ چون که به من رشته پزشکی خیلی کمک کرد، منو توی محیط خوب قرار داد، منو با اطرافیان بهتری آشنا کرد. اسم دکتر در ایران به تو کمک میکنه، به تو یه پرستیژی میده. اینم که آقا اینا مهم نیست، نه مهمه. نگاه آدما بهت عوض میشه، اهمیتی که بهت میدن عوض میشه و تو در هر حال نیاز به آدمای دیگه داری. بعد اینکه گفتین حالا چی شد و اینا، خیلی جالب من بهتون بگم که من از یه زمانی شروع کردم که ماز رو انداختم و نیم نگاهی به این که من برم تخصصم بگیرم داشتم. بعد از 1-2 سال 2-3 سال دیگه آخر پزشکیم بود اینجوری بودم که نه من ماز رو ادامه میدم. خیلی جالب بهتون بگم که ما یه مثلا 3 نفر بودیم، بعد 4 نفر شدیم، بعد 5 نفر شدیم. یادم مثلا وقتی 25 سالم بود که تقریبا میشه سال 96 و متولد 71، من به بچه‌ها میگفتم که اون افراد جدیدی که عضو ماز شدن 7-8 نفر 10 نفر شده بودیم، میگفتم که من بهتون قول میدم که تک تک شما وقتی پزشکی رو تموم کنید تصمیم میگیرید به جای تخصص بیاین همین ماز رو ادامه بدید و از کار جدا نمیشید. اون موقع مثلا من سال آخر بودم پزشکی، اونا به طور مثال استودنت بودن، اکسترن بودن، علوم پایه بودن، سال قبل‌تر بودن. بعد هیچکی هم باورش نمیشه، همشون میخندیدن. همه اونایی که ما با هم بودیم به عنوان یه کار ساید به ماز نگاه میکردن. پزشکی نگاه اولشون بود و میگفتن که خب ما بعد اینکه تموم شد پزشکی میریم توی تخصص و اینجوری. من این قولو بهشون دادم، دقیقاً یادمه سال 96 من این قولو بهشون دادم وقتی خودم داشتم تمام میشدم. و این اتفاق برای تک تکشون افتاد. تک تک افرادی که با من بودن، تک تک افرادی که با هم ماز با هم ساخته بودیم، تک تکشون وقتی که پزشکی تموم شد بدون اینکه حتی من بخوام درخواستی کنم یا بیام بگم، همشون تصمیم گرفتن ماز رو ادامه بدن. و این تصمیم یک سیر بود، یعنی این یه تصمیم مقطعی نبود که در یک زمان همه این تصمیم رو گرفتن.
کم کم ماز داشت بزرگ میشد، کم کم داشتن مازو میدیدن، کم کم میدیدن که استارتاپ جذابه، ما کار جذابی داریم میکنیم و اینکه موارد اقتصادی هم قطعا توش تاثیرگذار بود. اصلا اینجوری نبود که تاثیرگذار نباشه، اما واقعا تجربه من الان بهم میگه که واقعا پول همه چیز نیست. شما یه جایی کار کنی، اگر اقتصادیش هم خوب باشه و چیز دیگه خوب نباشه نمیمونی، حداقل توی لانگ ترم. قطعاً همتون این روزا به شکلی درگیر استفاده از هوش مصنوعی هستین. از مدل‌های زبانی مثل چت جی پی تی و کلاد گرفته تا ابزارهای فوق‌العاده‌ای که برای خلق تصویر، ویدیو و موسیقی اومدن، مثل کلینگ و سونو و بقیه مدل‌ها. اما چالش بزرگ همه ما چیه؟ اگه بخواید اکانت پریمیوم هر کدوم از این سرویس‌ها رو جداگانه تهیه کنین، باید برای هر کدومش ماهی شیرین بین 20 تا 25 رو هزینه کنین که جمعش برای چند تا ابزار مختلف راحت میشه بالای $100 در ماه. حالا بماند که اصلا چالش‌های پرداخت ارزی و دور زدن تحریم‌ها و قطعی کلافه کننده وی پی ان چقدر وقت و تمرکز آدمو تو کارهای روزمره تلف میکنه. من اخیراً با یه پلتفرم ایرانی آشنا شدم به اسم هوشات.com. این تیپ پلتفرم‌های تجمیعی در دنیا کاملا مرسوم هستن و کارشون اینه که مستقیما به API رسمی خود این غولای فناوری وصل میشن و همه اونها رو یه جا جمع میکنن تا کاربر نخواد برای کارهای مختلف به 100 تا سایت سر بزنه و اکانت‌های متعدد بسازه. اما ارزش افزوده و مزیت اصلی هوشو برای بچهای داخل ایران چیه؟ اولا نیاز به وی پی ان نداره، سرعت دسترسی بهش بالاست و پرداختش هم کاملا ریالی و ساده است. دوما و به نظر من جذاب‌ترین و منصفانه‌ترین بخش ماجرا اینه که هیچ اشتراک ماهانه اجباری در کار نیست. سیستم هوشو بر پایه کردیته، یعنی شما حساب خودتون رو شارژ می‌کنین، دقیقاً به اندازه مصرفی واقعی اعتبار مصرف میشه و این اعتبار هم هیچ وقت منقضی نمیشه. یعنی پولی که پرداخت کردید مثل اشتراک‌های معمولی آخر ما نمیسوزه و از بین بره. یه ویژگی خوب دیگه‌ش هم وجود دستیارهای تخصصی آماده است. مثلا برای حوزه‌هایی مثل برنامه‌نویسی یا تحلیل بازارهای مالی از قبل بهینه‌سازی شده تا بدون نیاز به درگیری با پرامپت نویسی‌های پیچیده بهترین خروجی رو بگیرید. پیشنهاد می‌کنم خودتون یه سر به سایتش بزنین، رابط کاربرش رو ببینین و مدل‌ها رو تست کنین. دمتون گرم، مشتی هستین. آرمان این به نظرت یه جایی کار نمیلنگه؟ از این بابت میپرسم که تو تمام انرژی و وقت تو میذاری که یک رشته خاص که خیلی نیش هم هست رو بری فالو بکنی، خب، و اونو ادامه بدی مثل پزشکی. بعد به این نتیجه میرسی که نه من این کارا رو نمیخوام برم بکنم، ولی از قبل آموزش اون کارا میخوام برم پول در بیارم. این اتفاق ببین من خودم سال 2006 میلادی که مهاجرت کردم اومدم رفتم، برای منم این اتفاق افتاد. من علاقه خیلی شدیدی به انیمیشن داشتم و به جلوه‌های ویژه. بنابراین وقتی رفتم دانشگاه، حالا دانشگاه اول من کامپیوتر ساینس رفتم، بعد یه مقداری اومدم تورنتو رفتم دانشگاه رایرسون بود اسمش، الان اسمش عوض شده TMU. و یه نکته‌ای که وجود داشت این بود که برای من خیلی مهم بود که خود استادی که داره اینو به من درس میده الان چی کار داره میکنه، صرف درس دادنش. و من اتفاقا یه جاهایی کالج رو بیشتر ترجیح دادم، چون استادای دانشگاه معمولا تجربه کاری خیلی نداشتن و فقط داشتن آموزش میدادن. ولی مثلا استادای کالج خودشون مثلا تو پیکسار قبلا تجربه داشتن، خودشون تو شرکت‌های بزرگی مثلا انیمیشن و فیلمسازی تجربه داشتن و برای من مهم بود که تجربه بیرون رو بخوام یاد بگیرم. اینی که تو این همه رفتی درس خوندی و بعد به آموزش رسیدی، به نظر یه جای کار نمیلنگه؟ و بعد تمام اینایی که بنده خودم رفتم پزشکی خوندن و اونجا به آموزش شدن، این خب شاید باید معلمی میخوندی، که البته دوستم دارم بدونم که چی شد اصلا به معلمی روی آوردین. یعنی توی نحوه آموزشتون و خوندنتون خودتون یه استراتژی و یه روشی پیدا کردین که احساس کردین روش برتریه و از این روش میتونین استفاده کنین که به بقیه هم آموزش بدین؟ یعنی چی شد که اصلا احساس کردین که کوالیفایدین که بریم به بقیه آدما آموزش بدین؟ ولی قبل از اینکه این سوالا رو جواب بدین، این یه جای کار نمیلنگه که همه قرار باشه برن یه رشته خاص بخونن؟ باز اگه MBA و اینا خونده بودین باز یه چیزی، میدونی؟ اینی که پزشکی بخونی و فقط صرفا بری آموزش بدی، احساس میکنم، نمیگم کار غلطه ها، ولی به عنوان یه بچه‌ای که مثلا میگه من دوست دارم بزرگ شم دکتر شم، دوست دارم بزرگ شم خلبان شم، مثلا اینکه بری خلبانی بخونی بعد یهو مثلا شروع کنی مثلا آموزششو فقط بدی، بعد هیچ وقت نری رو هواپیما خلبانی کنی، این یه گیری نداره به نظرت؟ آره گیر داره، ولی من 18 سالگی می‌خواستم دکتر بشم، اینجور نبود که نمی‌خواستم بشم. 19 سالگی می‌خواستم دکتر بشم، 20 سالگی همین جور بودم. این تصمیم وسطاش عوض شد. بعد وسطاش هم من دیدم که من نیاز به دکترا حرفه‌ای دارم، معلوم نیست آینده ماست چی بشه
معلوم نیست انقدر بتونیم موفق بشیم. و من باز میگم پزشکی به من کمک کرد که اطرافیان خوبی پیدا کنم، اطرافیانی که با هم مازو ساختیم. شما محیطی که توش قرار میگیری خیلی مهمه، خیلی مهمه، و اون محیط اگر نبود من خودم هیچ کاری نمیتونستم کنم. ما در مورد ماز اینجوری هم هست که این بچه‌ای که هستن، خیلی جالب بهتون بگم که ماز فکر میکنم تنها کمپانی باشه که آدم‌هایی که اون بالاش هستن تو هر کدومش تو ایته یک کاری که میکنن اصلا هیچ نه دانشگاهی خوندن نه تجربه‌ای دارن. شاید جالب باشه واسهتون بگم، من مدیر حقوقیمون ما پزشک، کسی که کل مارکت و استراتژی ما رو میچینه پزشکه، کسی که کل مدیریت آزمون محتوای ما رو میکنه پزشکه. خب یک سری آدم جمع شدیم با هم و با هم یاد گرفتیم، با هم ساختیم و این محیط خیلی به من کمک کرد. آره اما ویرد عجیبه، نباید شاید از نظر شما اشتباه باشه، ولی من نمیگم بازم اشتباهه. خب تو هست، تو دنیا هم وجود داره، ولی مسیر اپورتونیستیکیه، میدونی، مسیریه که به معنی یعنی مثلا شرایط کشور مثلا اینطوریه که خب الان همه تو ایران اینطوری شدن به هر حال دیگه، ولی برای من و تو الان این منطقیه. ولی مثلا دارم فکر می‌کنم برای بچه‌ای که مثلا داره فکر میکنه که یه انتخاب رشته بکنه، آیندهش انتخاب کنه، شغل مورد علاقه‌اش انتخاب بکنه، اینی که فقط به این دانشگاه و به این آموزش فقط صرفاً به عنوان یک مسیری که باید طی شود نگاه میکنه و شاید لزوما به شغل آیندهش ارتباطی نداشته باشه، که اتفاقی که تقریبا برای همه ما افتاده. به قول معروف اینه که کی داره اون کاری رو انجام میده که درسشو خونده به اصطلاح. اینجا این خودش نشانه از اینه که باید یه چیزی در سیستم آموزش عوض بشه. این که سیستم آموزش خیلی مشکل داره که اصلا تو شکی نیست، ولی خب به یه پلن بی هم میشه نگاه کرد. یعنی که طرف میتونه به این نگاه کنه که آقا من پلن ای هم ببینید، من به نظرم همه نمیتونن استارتاپ بزنن، اصلا بعضیا ویژگی اخلاقیشون اینجور نیست. آدم شخصیتی نیست که تیم جمع کنه فلان فلان فلان. به عنوان پلن بی هم میشه به این کار نگاه کرد و اون طرف من باز میگم کمک میکنه، این پزشک بودن، محیطش، نمیدونم اطرافیانش، بعد اسمش، همه اینا کمک میکنه. ولی آره این بسیار چیز عجیبیه، بسیار در سطح کلان درست نیست آدما بیان پزشکی بخونن بعد برن یه کار دیگه بکنن، ولی واقعا تو ایران داره یه اتفاق میفته و عمدتاً هم اونایی که تو کار دیگه موفق میشن پزشکن، چون معمولاً تونستن یه موفقیتی کسب کنن، تونستن یک سری موانع بهتر بگذرونن. نه لزوما همیشه، گهگاهی که نه اکثرا با دیسیپلین ترن، بهتر میدونن باید چیکار کنن. ببین من خودم مدرسم این مدرسه خیلی عجیب غریبی بود. یعنی در عین حالی که خیلی بهش میگفتن هتل فجر دانش، ولی رتبه‌های تک رقمی کنکور زیادی هم داشتیم ما و من با خیلی بچه‌ها مثلا رتبه 1 و 2 کشور و مثلا رفیقامن و لزوما الان به آینده که نگاه میکنی در جایگاه عجیب غریب و کار مثلا تو مثلا تو گوگل یارو مثلا استاد هوش مصنوعی نیست، اونا هم دارن الان یه کارهای معمولی میکنن. یعنی اتفاقا مثلا بقیه بچه‌ای که شاید یه مقداری کمتر درس بخون بودن کارهای دیگه داشتن میکردن. آخه من اگه تو بچگی می‌خواستم نگاه کنی، من اگر قرار شد آدم باهوشی باشه تو بچگی، اصلا از نظر معلم‌ها من بچه باهوشی نبودم، میدونی. حالا و من الان ولی من میتونم بگم که از نظر منم اونی کسی که معلم فکر میکرد این بچه باهوشی و رتبه 1 بچه باهوشی نبود، میدونی. اتفاقا من حتی بحث میکنم باهات که اونایی که رفتن اینقدر درس خوندن بچه‌های باهوشی نبودن، میدونی، به خاطر اینکه رفتن یه روش تابلو مشخص که فقط تو معلومه تصمیم چیه، مشخصا تصمیمی که برم درس بخونم، رفتن همون کارو کردن، هیچ کار دیگه ای نرفتن بکنن. ولی حالا از این بگذریم، خب تو در نحوه درس خوندنت روش خاصی داشتی. میگم دیگه به نظر من دیسیپلینتون بالا بوده که گفتی من اینو به آموزش تبدیلش میکنم، یا آموزش رو اصلا چجوری یاد گرفتی که باید آموزش بدی؟ چرا فکر کردی که آموزش دادن میتونه چی تو خودت دیدی که گفتی ما تو آموزش موفق میشیم؟ تازه آلردی هم رفتی سمت یه سری آدمی که به قول معروف خودشون آدمایی بودن که باهوش بودن، درس خوب داشتن، درس خوندن، یه چند تا از خودشون چند تا چیز نشون داده بودن که تو رفتی دست گذاشتی رو اونا. اون خودش ادعا داره من بلدم درس بخونم، تو ادعات این بود که آقا من هم یه چیزی بیشتر میتونم بهت اضافه کنم. اون چی بوده؟ من زمانی که کنکور میخوندم واسهش، بعد تعداد ساعت مطالعه که میگفتم من اینقدر ساعت میخونم کسی باورش نمیشد، با تجربه نمره ترازایی که می آوردم، رتبه‌ای که می آوردم. من از اون موقع تو این فکر بودم که
میشه بهتر، میشه افیشنتر، میشه کارآمدتر درس خوند، میشه بعد واقعا باورشون نمیشد. بعد فکر کنم من میخوام بگم خب خیلی من خفنم، واقعا اینجور نبودم. من بسیار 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 آدمی بودم که تو این چیزا بعضی چیزاش خنگ بودم، خیلی باید مثلا دروس عمومی کلا اصلا میخوندم هم نمیفهمیدم و اما میدیدم که من با ساعت کمتر دارم موفق‌تر میشم. من از اون موقع این پلن رو واسه خودم داشتم. بعد به خاطری که المپیاد بودم، من همون سال آخر که الان میشه 12 اون موقع میشد پیش دانشگاهی، من چون سال قبلش مدال آورده بودم توی تیزوشانه پسران دختران شیراز درس میدادم. بعد از اون موقع یه علاقه داشتم که البته بعد که ماست شروع شده اینا، من فقط سال اول تو کار محتوا بودم و تقریبا 2 سال اول فقط تو کار محتوا بودم و بعد دیگه از محتوا اومدم بیرون که من دیگه از سال تقریبا 94-5 دیگه نه تدریس کردم، نه تست نوشتم، نه تالیف کردم، فول تو کار اجرایی و نمیدونم هم هیچ درسی هم نخونده بودم به قول شما، نمیدونم چرا، ولی خیلی خوب تونستیم موفق بشیم که من مهمترین دلیلش رو اون تیمی که پیدا کردم و اون افرادی که با هم بودیم و این کار رو ساختیم بود. خب چی بوده این روش؟ فرمولش چی بوده؟ یعنی چجوری افیشنت تر میشه درس خون؟ و آیا الان از همون روش در خوندن مقالات یا یاد گرفتن چیز جدیدی هم استفاده میکنی؟ اتفاقا بحث جالبیه به نظر من اینه که مثلا بحث الان بحث ماز به نظر من نیست، بحث اصلا آموزشه. تو چجوری در اکتساب کردن یه مطلبی از بیرون میتونی افیشنت تر باشی؟ یعنی فرض کن من و تو جفتمون یک کتاب یا یک مقاله رو بخونیم، آیا در نحوه خوندن تو، در نحوه ادراک اون مسائل، تو از روش خاص یا فرمول خاصی استفاده میکنی که آیا من هم میتونم استفاده بکنم؟ مثلا در کتاب خوندن اسپید ریدینگ داریم، میدونی مثلا نکته‌هایی داری که آقا چجوری کتابو سریعتر بخونی، یا حتی چجوری مثلا اول و آخر بخونی، آخر اول بخونی و بعد بتونی یه برداشت بهتری داشته باشی. آیا تو فرمولی برای این قضیه پیدا کردی که چجوری میشه افیشنت تر و کارآمدتر یه مطلبی رو درک کرد؟ من یه کتابی خونده بودم واسه المپیاد، کتاب ژنتیک ساسان امینی بود. بعد اون کتاب نوشته یادگیری ژنتیک به روش حل مسئله و اصلا دید اولیه من از اونجا شروع شد. من کلا اعتقاد داشتم که آدما میتونن در کنار که خودشون بخونن با حل مسئله یاد بگیرن، حالا هر درسی. Learn by doing. نشنیده بودم یه اصطلاح، ولی این که تو مسئله حل کنی، بعد غلط حل میکنی، بعد بفهمی چرا غلط حل کردی. بعد این روش بیشتر واسه آدمای برتر جوابگو بود. اون موقع مثلا فردی که خیلی درس خون بود، یعنی مثل خود من بود، این که خب هی کتاب میخونی چیزی بود بلد بود، بعد هیچ نکته بهش اضافه نمیشد. من تصمیم گرفتم اون موقع یه روشی بیاریم، یه سوالات سخت بدیم، اصلا سوالی که مثل کنکور نباشه، سوالات سخت که اون 10% سخت کنکور رو بپوشونه. بعد واسه همین ما اولش نیچ بودیم، مثلا ما نیچ بودیم روی درس خاص و روی افرادی که برترن. بعد کم کم همینجوری جامعه مخاطب ما گسترش پیدا کرد و روش ما هم تغییر کرد. ولی اولش بحث این بود که آقا من افرادی که خیلی درس خونن، اون یه سری نکتهایی که بلد نیستن با یه سری سوالات سخت بیاد جلوشون و به روش حل مسئله یاد بگیرن. مثلا خودم زمان کنکورم مثلا هیچ وقت واسه ریاضی فیزیک نمیرفتم درسنامه بخونم، نمیدونم چیز، اصلا از همون اول می‌خواستم مشتق بخونم، از همون اول سوال می‌ذاشتم جلو، میدونم غلطم حل می‌کردم، مثلا هیچی نمیدونستم. بعد یادگیری به روش حل مسئله یه چیزی بود که به نظر من خیلی تاثیرگذارتر بود تا اینکه بشینی همینجور بخونی، مخصوصا تو درسایی که محاسباتیه. و آره این فلسفه از اینجا می اومد. ببینم این بچه نردا تقلبم میکنن. من به شدت، من حتی من تو تمام آزمایشی که برگزار میشد، حتی روز کنکور پلن تقلب داشتم، نشد به یه سری دلایلی تو کل دوران پزشکی. و اینجوری بود که مثلا معمولا امتحانات تستی بود دیگه، این سر نشونه بود، مثلا بالا 1 میشه، این 2 3 4 و تنظیم میکردیم یه ساعت خاصی که آره. من حتی واسه یکی از امتحانات سخت دانشگاهم فرار از زندان دیده بودم اون موقع، بعد خیلی جوگیر شده بودم. بعد یه امتحانه اصلا یه جایی بود مثل همینجا که الان آنتن نیست، آنتن هم نبود، تو اصلا نمیتونستی. من یادم 1 هفته کار کردم، یه نقشه ریختم و تقریبا به 20 نفر تقلب رسوندم که خودم هم یکیش بودم و کمکم کرد اون درس آناتومی که خیلی سخت بود. آناتومی جسد بود، جسدا رو میذاشتم، بعد یه جای پرچم میذاشتم و بعد میگفتیم کدوم مایچن، این کدوم عصبه، این کدوم رگه. خیلی سخت بود و من اینو پاس شدم. آره خیلی. واو. و باریکلا. پس
پس تقلباتون هم از جنس این بود که با همکاری میکردیم با هم دیگه یه تیمی بودیم با هم. خب ببینم برای اینکه یه حس و حالی الان از ماز بگیریم، میتونی الان بهمون بگیم مثلا ماز در اول از همه یه توضیح اصلا بده کار ماز چیه و بعد سایزش چیه، در چه ابعاد و اندازه‌ای الان دارین کار میکنین، یه مقداری بیاد دستمون اصلا اسکیل ماز ببینیم چقدره. اسپانسر این قسمت از پادکست طبقه 16 شرکت لیمو هاست. اونایی که تجربه خرید هاست و سرور دامنه دارن احتمالاً اسم لیمو هاست رو شنیدن. من یه چرخی توی توییتر زدم که ببینم ملت راجبشون چی میگن و دیدم که عمدتاً خیلی از شرکت لیمو هاست و خدماتش راضیان، علل خصوص که دیدم خیلی تعریف میکنن از پشتیبانی و ساپورتش. همونطوری هم که میبینیم خودشون خیلی اکتیون و به سوالا و منشنات جواب میدن. جدیداً شرکت لیمو هاست یه سرویسی رو لانچ کرده به اسم مقیاس یا همون احتمالاً اسکیل که همونطوری که از اسمش پیداست برای شرکت‌ها و کمپینایی که میره بالا و عمدتاً به خاطر ویزیت بالا سرویس‌ها داون میشه که این اتفاق تو ایران هم کم پیش نمیاد. این سرویس پاسخگوی این نیازه. اگر شما هم یه همچین مسئله‌ای تو شرکتتون دارین، حتما با تیم پشتیبانی مقیاس و شرکت لیمو هاست تماس بگیرین، باشون مشورت کنین و ببینید که آیا راهکارشون به درتون میخوره یا نه. دم شما گرم. بریم سراغ پادکست. ما سال 93 شروع کردیم، بعد گفتم نیچ کردیم، یعنی که ما یه درس زیست خالی رو گرفتیم که مهمترین درس بود برای مهمترین رشته که رشته تجربیه و واسهش آزمون برگزار کردیم. بعد آزمونا اینجوری بود که همه راضی بودن، رضایت خوبی می اومد و اینا. بعد یادمه که سال 95 اینا من یه کتاب نوشتیم، بعد من اومدم تهران، ما شیرازی بودیم دیگه، شیراز هم مقیم بودیم، همه انتشارات رو رفتم آقا تو رو خدا این کتاب ما رو چاپ کنید. یادمه همه انتشاراتی که اون موقع خفن بودن رفتم. اون موقع بهترین انتشارات گاج بود. گاج من نرفتم، گفتم اینا که دیگه منو قبول نمیکنن، اون که اصلا منو قبول نمیکنه. بعد یه روزی بود بارونم میومد، ساعت 6 من پرواز داشتم برگردم شیراز، همه انتشاراتام ردمون کرده بودن. ساعت 12 من کارم تموم شد، گفتم آقا من میرم گاج میشینم دیگه، تا ساعت پرواز دارم میرم اونجا. من دقیقاً با حمیدرضا دوستم رفتیم گاج، نشستیم. بعد گاج اینجوریه ساختمونش، اون همکف حراسته، بعد نمیذاره تو بری، تو چی کار داری؟ بعد گفتم کتاب بردیم فلان، گفتش نه دیگه شون اینقدر از در روز آدمای اینجوری میان. بعد من همینجور نشستم ساعت 2 شد. بعد دیدم همون موقع بودم حراست داره با یکی صحبت میکنه، فهمیدم داره با جوکار صحبت میکنه که مدیر عامل گاج بود. من پریدم تلفن ازش گرفتم، خیلی اتفاق عجیب و غریبیه. گفتم آقا من از شیراز اومدم، من همش رزومه‌ای دارم، من فلانم، ببینمونه کار. بعد برسا گفت بفرستنش بالا. منم بالا نشونشون دادم اینا، بعد خیلی حال کردن. بعد اون کتاب دیگه، حالا خیلی خلاصه بگم، اون کتاب چاپ شد و اون کتاب شد پرفروش‌ترین کتاب کشور. کتاب که ما نوشته بودیم، اون کتاب شد پرفروش‌ترین کتاب کشور و برای ما خیلی گین مالی خوبی داشت. اون سال 96 اینا تقریبا بهتون میتونم بگم 600 میلیون در سال، خیلی پول بود. بعد همونجا بود که یکی از ما 3 نفر بودیم که هم بنیانگذار ماز بودیم، اون گفتش که آقا ماز چیزی نمیشه، بیا سهام جابجا کنیم. ما همه چی هم 33 بودیم، همه چی، هر چیزی در هر کاری نداریم. تو چقدر کار کردی، این چقدر کار کرد، من چقدر کار کردم. اصلا سهامی نذاشته بودیم که اولش بگیم کسی سهام گذاشته. همه چی مساوی، با هم هیئتی کار شروع کردیم، همه چی هم مساوی، فرقی هم نداشت کی چی کار میکرد. توی بره یکی بیشتر کار میکرد، توی بره اون این گفت آقا این 33% که پول گاج میاد واسه من، 33% ماز من واسه تو. بعد من گفتم آقا بمون، تو رو خدا بمون، نه میشه اینجوری میشه. گفت نه هر چی من خواهش. گفت نه. و اون رفت. بعد منم گفتم باشه. خیلی پول بود ولی من واسم مهم نبود اون پوله. من دوست داشتم که از ماز خودمون پول در بیاریم، نه که از جای دیگه پول بگیریم. و گاج یه جور واسه ما، چرا نوشتم واسه ما تبلیغ بود، اون رو جلدش اسم ما میخوره و یه جوری نامونشون پیدا میکنیم دیگه. اون رفت و دیگه حالا ماز مسیرش رو رفت و از یه درس ساده اومد تو همه درس‌ها، از آزمون به کلاس هم اومد. ما الان تقریبا تو تمام پایه‌ها آموزش آزمون داریم، کلاس داریم، وارد نشر شدیم. روز اول 3 نفر بودیم، من الان که اینجا هستم به نمایندگی از
تقریبا 2 الی 3 هزار نفر دارم اینجا باهاتون صحبت میکنم، به این شکل که ما حدوداً 330 نفر پرسنل سازمانی داریم، حدوداً 350 نفر طراح و ویراستار داریم، حدوداً 56 تا استاد داریم، حدود 280 تا شعبه تو شهرهای مختلف داریم که اینا حدوداً به طور میانگین 4 الی 5 نفر تو هر کدوم کار میکنن که حدوداً عددش 1135 نفر اینا بود، افرادی که به این شکل با ما دارن کار میکنن. و تقریباً حدوداً 2000 نفر هستن که توی ما دارن فعالیت میکنن. ما در حال حاضر 400,000 تا مخاطب سابسکرایب شده داریم و تقریباً امسال تونستیم لیدر بازار بشیم. من سال 20 خرداد 401 ما یه همایش سازمانی گرفته بودیم، اون موقع کل پرسنل همه چیمون حدوداً 300 نفر اینا بود. من تو همایش گفتم که حالا کمتر از 1500 روز دیگه ماز میشه لیدر بازار. بازم اون روزم با وجودی که ما رشد کرده بودیم و اینا میخندیدن، ولی دقیقاً کمتر از 1500 روز دیگه میشه خرداد سال دیگه که ما زودتر لیدر بازار شدیم از هر طریقی که بخواید حساب کنید. و اشل سازمان در این حده، ولی خیلی تو این راه الان من خیلی از اولشو گفتم آخرش خیلی سختی کشیدیم. من 2 تا بیماری خودایمنی گرفتم، یکیش مثلا سبوریتیک درماتایتیس بود. یه روز اینجوری بود که من بردن دادگاه، یعنی سال 95 96 بود، به جرم تحصیل مال از طریق نامشروع منو بردن دادگاه. بعد من اون موقع مثلا من تک فرزندم، مثلا تو خانواده نمیتونستم حتی مامان بابام بگم چون خیلی استرسی میشدن. قضیه این بود که اون مؤسسه‌ای که حالا تا سال پیشم یک بازار یک ایران بود و خیلی مؤسسه شریفیه و من خیلی اصلا نبودن ما هم نبودیم، ولی خب نمایندهشون تو شیراز از من شکایت کرده بود و برزتون برسونم که منو برام تو مجوز نری، تو چرا کار میکنی؟ من گفتم اصلا آموزش آنلاین اصلا موقع کرونا هم نیومده بود، اصلا کسی اینو آزمون آنلاین چیکار مسخره میکرد، اصلا مجوزی نبود شما در انتظار من مجوز داشته باشم. حالا من بردن دادگاه. بعد یادمه من ببینم یه سوال بپرسم، ببخشید وسط حرفت. مجوز یعنی تو میتونستی رو یوتیوب بذاری بهت گیر ندن، ولی از اون لحظه که درگاه مالی بذاری بهت گیر بدن؟ اصلا اون موقعی که من یوتیوب و اینا انقدر چیز نبود، انقدر پاپیولار و انقدر جا افتاده نبود، ولی بحث تحصیل مال یعنی بحث پول در آوردن بود. آره شما درگاه داری یه پولی در میاری که اصلا پولی هم نبود، ولی این تحصیل مال از طریق نامشروعه. چرا؟ چون تو مجوز نداری، در صورتی که همچین مجوز تو ایران نبود. بعد من اینجوری بود که یه وکیل گرفتم، مثلا هیچ بلد نبودم، وکیل گرفتم برم و اینا. بعد یادم هم هست حتی پشت ما 9 صبح با اون وکیل رفتیم دادگاه و پشت در اتاق دادیار بودیم، قاضی نبود دادیار بود. بعد اون یکی که از من شکایت کرد اومده و گفت ناکن من الان چهارشنبه این کاری کردم که پنجشنبه و جمعه بره تا شنبه تو باشی تا تو حالا چیز میاری و اینا. بعد 9 شد 10 شد 11 این دادیار ما رو فرا نخوند تو. بعد وکیل من یه وکیل اونقدرم پولدار و اینا نبودم دیگه، یه وکیلی بود گفت من میرم یه پرونده دیگه دارم میام تا حالا ما رو صدا بزن. این رفت. بعد ساعت 11 و نیم اینا بود، من دیگه خیلی عصبانی شدم. من اینجوری بودم که من خیلی وقتم واسم مهمه، من بسیار بسیار وقتم واسم مهمه، اصلا تو صف دوست ندارم وایسم، اصلا یه آدم عجیب غریبیم تو وقت. بعد من دیگه اعصابم خورد شد، گفتم اینقدر من علاف شدم، رفتم در اتاق دادیار باز کردم رفتم تو. بعد این خیلی قضیه قفلیه تو دادگاه، اصلا این خیلی قضیه عجیبیه. بعد رفتم تو دیدم 2 نفر دارن با هم بحث میکنن، سنگ زده بود این به اون یکی داشت حکم میداد و از این چیزا. بعد گفت تو به چه جرأتی اومدی داخل؟ گفت سرباز بگیرید ببریدش. بعد منم استرسی بودم، بعد خیلی هم بچه‌تر بودم و اینا. گفتم تو رو خدا صبر کنین، با من دانشجو پزشکی ام، من فلانم، من دیشب همش قرص خوردم، کل معده‌ام شده اسید معده، بعد سبوریتیک درماتایتیس گرفتم، پوستم لک لک شده بود. بعد گفتش که بعد دلش سوخت، حالا من داشت اشکم تقریبا می اومد. بعد اون پرونده‌ای که جلو شد به اونایی که بودن گفت شما برید این ببینم چی میگه. بعد من صحبت کردم، همه چی رو گفتم، بعدم مثلا به من گفت برو خیالت هم راحت باشه، خیلی هم خوب با من تا کردن. ولی خیلی این چیزا زیاد بود توی این سالها، ما رو پلم کردن چند بار، خیلی اذیت کردن که همیشه هم از
جانب افراد دیگه بود که گیر میدادن، یعنی رقیبا بود. ولی به عرضتون برسونم که میشه. من بحثم اینه که ما هممون، من بزرگترین تقریبا از بین مدیرای اصلی و تصمیم گیرنده ماز، من تقریبا بزرگترین فردم، 71 هم. هیچ بودجه هم نداشتیم، هیچی هم نداشتیم، هیچ کمکی هم نداشتیم و الان خیلی من بله خیلی بزرگتر میخوره. نه ما پس آخه منم بچه‌ام ولی اینا چرا پیریم پس ما دیگه. من 66 ام تو 71 یعنی 5 سال من بزرگترم از تو. حتی خیلی عددی هم نیست حاجی. بعد که این اتفاق افتاد مخصوصا تو این چند ماه که ما خیلی بولد شدیم من دوست داشتم که ما تو سکوت راهمون ادامه بدیم دیگه. حالا تصمیم شد ما یه سری تبلیغات رفتیم و برنامه پامپ و اینا. من فضای مجازی هر جا میبینم اینا از خودشونن، اینا راند داشتن، اینا فلان. بعد من خوشحال میشم اینا رو میبینم. یعنی من یه کاری تونستم بکنم که واسه آدمو غیر قابل باوره، با وجودی که من داستان مازو نوشتم و هیچ جذب سرمایه تا حالا نداشتین. 100% سهامدار منم تا به امروز. نه هیچ. من اصلا نوشتم چی شد، از کجا آوردیم، حتی تک تک نوشتم. توی داستان ماز گوگل کنید یا تو اینستاگرام من دقیقاً نوشتم. از روز اول گفتم پوله از کجا اومد، پوله رو چیکار کردم، که چی شد، که کجا شد. 1000 تا ما جذب سرمایه نداشتیم و الان دیگه ما از یک اتاقی که در یک آموزشگاه که صاحبش مثل مادرم بود، خانم جمشید نژاد، خیلی به من لطف داشت، خیلی کمک کرد، یه اتاق در اختیارم گذاشته بود، ما شروع کردیم. الان ساختمان مرکزی مثلا 14 تا ساختمان مرکزیه، 2 تاش تو شیرازه، 12 تاش تو تهرانه و این تعداد نمایندگی و 2000 تا پرسنل و به این شکله و یه چیز عجیب غریبیه و خیلی بهش افتخار میکنم، افتخار میکنیم. از خیلی روک و راستم بهتون بگم، من تو این چند سال هیچ نقشی نداشتم تو ماس، هیچ نقشی نداشتم و اطرافیانم بودن. من تنها نقشی که داشتم انتخاب کردن این اطرافیانه و این اطرافیانی که راجعش صحبت میکنی. ببین به هر حال حالا ماز 3 حرفه، تو هم آرمانی حرف وسط آ حدس میزنم. نه من موسوی ام میمم. نه ولی راست نه آرمان موسوی دیگه. سید آرمان موسوی زاده هستم که ماز مخفف موسوی اسفندیاری زاره هست. پس ماز اسمش از کجا اومد؟ من خواستم بگم ماز ترکیب 3 تا اسم اول 3 تا فاوندراست. بله. هست؟ بله موسوی اسفندیاری زاره. موسوی. با فامیلیاتون رفتی نه با فرست نیمتون؟ نه آره. اوکی. ولی خب یکیشون نیست الان. یکیشون نیست، سهامشو جابجا کرد ولی هست. موسوی که هست. کدوم بود؟ موسوی اسفندیاری زاره. سهامشو جابجا کرد و سهامگاهشو گرفت و تاق زد و بعد چند سال بعد که رفت اون گاهشو گرفت، الان برگشته، الان تو مازه ولی با ما سهامدار نیست، اونم تو ماز هست. الفم سهامشو فروخت، اونم چند سال پیش به من و اسفندیاری. بله الان رفته سربازی و برمیگرده اونم، ولی دیگه با من سهامدار نیست. کل سهام الان دست منه. بعد وقتی سهامای بچه‌ها رو می‌خرید چجوری این ارزش گذاری رو انجام میدی وقتی که جذب سرمایه هم نکردین؟ ما اصلا نمیدونید، ما همه چیمون ببخشید ولی پلویی بوده، اصلا کسب سرمایه نمیدونستیم چیه. اصلا من همین برنامه شما رو میبینم نصف اصطلاحات نمیفهمم چی میگید. اصلا ما سمت‌های سازمانیمون برین نگاه کنین عجیب غریبه. ما 3-4 تا پست هست تو ماست که اینا رو از دانشجو پزشکی نیستن، از خودمون رشد نکرده. خب اینا خیلی تجربه محور بودن. یکی کسی که تکمون رو مینویسه، کلا سایت ها رو مینویسه، یکی کسی که مالی مونه، یکی کسی که آیتی مونه. بعد اینا هر کدوم اومدن تو ماست تو سر خودشون میزنن اینا اینجا چرا اینجوریه، مثلا این چرا اونجوریه، دستور پرداختاتون چرا اونجوریه، چرا همه چی اعتمادیه، چرا اتوماسیون ندارید، همه پیاماتون تو تلگرام فول اجایل، ما اچ آرتون چرا اصلا ماز اینجوریه که حدودا 10 تا بخش داره، هر بخشی مدیرش مدیر عاملشه. یعنی هر بخشی من اصلا دخالت نمی‌کنم. یعنی مثلا واحد مارکتینگ ما مدیرش مدیر عاملشه، پرسنلش تصمیم با خودشه، حقوق تصمیم با خودشه، چی کار کنه تصمیم با خودشه، استراتژی بچین تصمیم با خودشه. من صرفاً تعریف جدیدی از مدیر عامل رو به نظر من تو مازاین پیاده میکنم. من منابع انسانی افراد اصلی مازم. من منابع انسانی اینا. و مهمترین چیزی هم که در مورد ماز بوده اینه که من به نظرم یه سری فاکتور ماز داره که هیچ جای ایران نداره، هیچ جای حتی شاید دنیا نداره. یک، ما کسی اخراج نکردیم، تمام افرادی که بودیم با هم موندیم
کسی بوده مثلا سهام بفروشه بره بیاد، تا حالا کسی اخراج نکردیم و تقریبا شاکله اصلی ماست همون 7 سال، یعنی از 10 سال پیش 11 سال پیش که ما شروع شد من بودم، 2 سال بعد هر کی اومد همه موندن، همه با هم موندیم. بعد 3 سال پیش من از خواب پا شدم استوری گذاشتم که آقا ما باید بریم تهران دیگه، ماز بزرگ شده نباشه شیراز باشه. همه فکر کردن شوخیه. بعد 6 ماه بعد واقعا رفتیم تهران، همه با من اومدن، تمام افرادی که با من کار می‌کردن با من اومدن، همه اومدن اینجا اجاره نشین شدن، ولی هیچ کس نگو ما با هم کار کردیم، از روز اول با هم موندیم. هیچ کس رو من تا حالا اخراج نکردم از افرادی که من باش کار میکنم. حالا مدیر پشتیبانی نیروش اخراج کرد من کار ندارم، اما مدیر پشتیبانی از روز اول کسیه که مثلا روز اول یه منشی ساده بود اومده بود تلفن جواب بده، بعد شد مدیر پشتیبانی. ما هممون با هم ثابت موندیم. بعد این به نظر من رمز این بود که یه نالج استک خوبی باشه، یعنی که یه دانش خوبی از شرکت داشته باشن همه، که هی عوض بشه طرف بیاد تا حالا 6 ماه طول میشه تا یاد بگیره اینجا چه خبره. و به عرضتون برسونم این باعث شد که من به نظرم بازم اینم اولین بار تو ایران که یه جایی که 33 سال یک لیدر بازار بوده رو ما بتونیم بدون سرمایه با چند سال کار یک سری افرادی که غیر متخصصن حتی ما بتونیم بگیریم. من خیلی رفتم تو ایران تحقیق کردم اینا جای 33 سال یک باشه، بعد تو با 7 سال کار کردن تا 25 سالگی که اصلا شوخی بود کاره، دانشجو بودم و اینا، تا 28 سالگی من دوستام دانشجو بودن تقریبا بگیریم. من به نظر این وجود نداشته و این کاره فقط و فقط به خاطر اونایی بوده که من انتخاب کردم و کاری که کردن. من هیچ نقشی نداشتم تو این چند سال، فول فقط اینا رو دور هم نگه داشتم. منابع انسانی افراد اصلی شرکت بودن. خب یکی از کارهای اصلی مدیر عامل هم کلا همین هست دیگه. و این نکته که میگی که مثلا نسبت به استارتاپ و حالا اصطلاحاتش و اینا حالا با کمی چاشنیش هم حالا مسلما زیاد کردی ولی اطلاع نداشتی. خب یه نکته هم که وجود داره به هر حال اینطوریه که دستم روی مارکت خیلی خوب و خاص توی ایران گذاشتی دیگه. ببین بازار کنکور تو ایران انقدی اصلا بزرگه که بهش میگیم اقتصاد کنکور، یعنی واسه خودش یه کاتگوری شده، میدونی، یه صنعت عظیم چند صد میلیارد تومانیه تو ایران که کالچر و فرهنگ ایرانی هم خب خیلی وابسته است بهش دیگه. یعنی یه جوری هم مارکت شده که واقعا کنکوره رو باید بری جلو و اصلا کلا آموزش تو ایران یکم بازار بزرگی وجود داره. ولی از یه ور دیگه هم همیشه یه بازتاب دهنده نابرابری‌های عمیق اقتصادی کشورم هست دیگه. این مثلا شما خیلی پریمیومین، میدونی، یعنی هم پکیجای دایمندتون خیلی نسبتاً گرونه، میدونی. این داستان داشتم مقاله‌تون میخوندم در رابطه با این اتفاقایی که توی کنکور 1404 افتاده که آقا کنکور دیگه واقعا هر کسی که پول بیشتری داره، دسترسی به منابع بیشتری داره، دسترسی به کلاس‌های بیشتری داره، دسترسی معلم اصلا توی دبیرستان راهنمایی هم بود یه سری بچه‌ها معلم خصوصی داشتن، میدونی. و اینا خیلی، یعنی یه جورایی میگم حالا مسلماً که تلاش و کوشش میکنن، تو حتی دفاعیت هم یه همچین حالتی بود دیگه، میگفت آقا شما اصلا یه پیار سنگین رفتی، فازت این بود که آقا تو داری تمام تلاش و کوشش این بچه‌ها رو که شبانه روز عرق ریختن رو زیر سوال میبری. ولی خب از یه طرفی هم نمیتونی، به هر حال منابعشون هم بیشتر هم بوده دیگه، میدونی. و بگو احساس میکنم سریع میخوای جواب تو بدی. نه، دیتایی که دارید میدید غلطه، این به خاطر که حالا توی حوزه آموزش زیاد اینوالو نیستید. اول که بازار آموزش و کنکور که چند صد میلیاردی نیست، خیلی بیشتره. یعنی سال 96 دیگه چند صد میلیارد، یعنی هم منظورم به بالاست دیگه. سال 96 رئیس دانشگاه آزاد بود فکر کنم، گفتش که الان بازار کنکور 8 همته. سال 96 بود. الان من میخوام به همین بازار کنکور مارکت کپش چقدر برسم. محصول ما اصلا ماز چیزی که باعث شد محبوب بشه و چیزی که باعث شد بگیره اصلا پرمیوم نیست، اتفاقا بسیار فول اکونومیه. ببین من سال 89 که کنکور دادم، سال 89 که من کنکور دادم، دوستای من اونایی که متمول بودن و خیلی واسه آموزش خرج میکردن، حدوداً 8-9 میلیون 10 میلیون خرج آموزش میکردن. یک کلاس خصوصی 800,000 تا 900,000 تومان بود. حالا 9 تا درس، به عرضتون برسم آزمونه که بعد ثبت نام میکردن و اینا حدوداً 10 میلیون میشد. و ما در سال 1405 برای کنکور 1405 همچین هزینه‌ای داریم میگیریم و تمام محصولات
و تمام محصولات به دانش آموز میدیم. اصلا یک چیزی که به من میگن، اصلا یه چیزی که توی خود صنعت آموزش منو دیس میکنن اینه که اینا اومدن نابود کردن قیمتو. قبل از اینکه ما بیایم یه کلاس ساده، قبل از اینکه ما بیاد توی حوزه کلاس، اصلا اینا هست، آرشیوش هست دیگه، 4-5 سال پیش یه کلاس ساده اگر توی آنلاین میرفتی حدوداً 4 میلیون بود. همین الان یک کلاس حضوری شما فیزیک بخوایم برین توی شهری 10 میلیونه. ما الان اومدیم اصلا سیستمی که ما تونست پیروز بشه همین پرمیوم بودنش، پرمیوم نبودنش، ما فول اکونومی هستیم. ما اومدیم تمام آزمون ها، تمام کلاس ها، تمام نیازهایی که یک نفر داره، از روزی که ثبت نام می‌کنه تا روز کنکورشو با یه هزینه 9 میلیون 10 میلیون 11 میلیون داریم جمع بندی می‌کنیم. حتی الان یه بسته آورده بودیم که اصلا همه صداشون در آورده بود، دانش آموز دهمی تا سال کنکوری 3 سال هست، دهم 11 12 ما 12 میلیون میگرفتیم و تمام محصولش تا روز کنکور واسش انجام میدادیم. اصلا این کل صنعت دشمن من کرد. اصلا ما پرمیوم نیستیم. و حالا می‌خواستم در مورد اون بازار کنکور که بهتون گفتم چی بگم. سال 96 میگفتن 8 همته. الان نمیدونم سال 96 دلار چند بود، ولی فکر میکنم حداقل 20 برابر شده دلار، نمیتونم دقیق. الان باید با اون اصطلاح بشه 150 همت. الان بازار کنکور زیر 30-40 همته و دقیقاً هم دلیلش ماز متاسفانه برخلاف میل باطنی من باعث شد که آموزشگاه سراسر کشور ورشکست بشن، آموزشگاه لوکال جمع بشن، بعد باعث شد که تمام قیمت‌ها شکسته بشه. ما الان اصلا قیمت ما یه چیزی که عجیب غریبه، اصلا ما پرمیوم نیستیم. ما این اپروچ آنلاین هم بوده دیگه، یعنی کلا به خاطر آنلاین بودنش بود، یعنی همه آموزش در سطح کشور کلاس و لوکال و اینا بود. شما با ادعای اینکه آموزش رو آنلاین کردین این اتفاق افتاد، یعنی هم دسترسی بیشتر هم کاست آوردید پایین‌تر با این حساب که رفتید تو اینترنت. قبل از ما ببینید ما تو کلاس شروع کردیم، اولین کلاس آنلاین ایران بودیم، ولی بعد از ما 2 تا کلاس شروع کردن به نام کلاس نو تاملن و اینا خیلی قوی با استادای معروف شروع کردن. ما پول نداشتیم استادا رو بیاریم. این قضیه مالی که 4-5 سال پیش. این کلاس لایو بودن یا کلاس ضبط شده بودن؟ لایو و بازپخش هم داشت. اینا شروع کردن و براتون برسونم، با وجودی که ما زودتر کلاس اومده بودیم ما محو بودیم. اینا شروع کردن و بسیار قوی و قدرتمند و استادای یک ایران داشتن. ما اصلا پول نداشتیم استادای یک ایران بیاریم. بعد اینا هزینه‌شون آنلاین بود. اینا هزینه اون موقعی که اینا 4 سال پیش میگرفتن از الان ما بیشتره. ما تقریبا اومدیم هر سال بزرگتر شیم، بودجه آوردیم، آدم رشد دادیم، آدم پرورش دادیم، یک سری افراد کردیم یک ایران که یه جورایی سرمایه داخلی بودن، مثل غلام پیروانی بود توی فجر پشت همش میگفت بازیکن خودمون پرورش دادیم، همه ما تقریبا خودمون. افشین پیروانی نه غلام حسین بود، افشین که داداشش پرسپولیسه، همونی که فجر بود. تمامش ما خودمون پرورش دادیم. بعد یک سری آدم‌هایی که نتونستیم پرورش بدیم و تونستیم که حالا تونسته بودیم پولشو داشتیم جذب کنیم، ولی همین الانم با اختلاف ما ارزون ترین ایرانیم. و اصلا من یه جلسه با 1.5 سال پیش با قلمچی داشتم، بعد قلمچی گفتش که 1.5 سال پیش گفتن که من تا 2 سال پیش، یعنی میشه 3 سال 4 سال پیش جدید نمیگرفتم. گفتم که من فکر می‌کردم شما یه سری جوونید، بعد الانم تونستید موفق بشین، حریص میشید و قیمتا رو میبرید بالا. و من خیلی تعجب کردم که شما قیمتا رو اونجوری نگه داشتین. و یه چیزی هست، یه قضیه بیزینسی هست که من میگم آدما فکر میکنن هر چی دلار میره بالا ما محصول رو ببریم بالاتر، ولی ما اتفاقا این کارو نمی‌کنیم. چرا؟ وقتی دلار میره بالا هم ترازش حقوق مردم و درآمدش نمیره بالا. وقتی که هم ترازش نمیره بالا، هزینه‌های اینا اگه قبلا 50% هزینه‌شون صرف خوراک و مکان و اجاره میشد، الان 80% میشه و در کل پول کمتری واسه اینا میمونه. اگر سال پیش حقوق اداره کار به طور مثال 9 میلیون بود، الان 12 میلیونه، سال پیش طرف 5 میلیونشو خرج چیزای دیگه میکرد، الان داره 10 میلیونشو میکنه. اون موقع 4 میلیون واسش میمون، الان 2 میلیون، با وجودی که الان دلار رفته بالا. پس ما هرچی دلار گرونتر میشه، هرچی اقتصاد ضعیف‌تر میشه، ما باید محصولمون تازه ارزونتر کنیم. ولی آدما مثلا اینجوریان تو صنعت مثلا میگن خب دلار گرون شه ما زیاد کنیم. ما هی سعی میکنیم. ولی یه سوال من ازت بپرسم، این ولی باز منکر این نمیتونی باشی که نابرابری ایجاد میکنه، چون بچه دانشجو که خودش درآمدشو نداشته که پدر مادر خرج کردن دیگه، یعنی این نسبته برای پدر مادر یارو سنگینی میکنه. تو
میتونی به ما یه اطلاع بدی که مرامی، یعنی اگه بخوای واقعا داریم بررسی میکنیم اینطوریه که آقا الان بچه‌هایی که خریدار مازن از چه دموگرافیکی هستن؟ از خانواده‌های میدل کلاس هستن، از خانواده‌های ثروتمندن، از خانواده‌های توحیده هستن، چه جوریه؟ یعنی میخوای بگی همه میکسن؟ چه جوری اینو چون ببین نمیتونی، من به هر حال میدیاتو نگاه کردم، شما تارگتتون به هر حال های اینکام است، یعنی کسایی که درآمد بالاتری دارن. خب این آماری هستی که شما حتی گوگل ترندز هم میتونید بررسی کنید. خب ما اصلا خیلی جالب، ما با هم همچین بحثی داریم همیشه. جدول که میدن بعد نیست کار اسمارتی ها، فکر نکن اگه بگیم مثلا ما نه این کارو نکردیم من بگم عجب آدمای بدی هستن، مشکل ندارم، ولی واقعا اینجوری نیست که بری بگی های اینکام رو تارگت کردیم. نه خب اینجوری نیست واقعا. اصلا های اینکام شما تارگت کنی نمیتونی یک بازار بشی. ببینید الان ما نقشه ایران قبول دارم اینم تا حدی آره. نقشه ایرانی که میدن، اصلا همین هفته پیش یکی از این شبکه‌های خارجی فکر میکنم بود خبرش، نقشه داده بود که آقا شاخص فلاکت در ایران، هر جا فلاکت بیشتر بود ماز قوی تر بود. اصلا این گوگل ترندزش هم هست. این که عادلانه نیست من قبول دارم. یه قشری همون اکونومی هم نمیتونن پول بدن. این که جایی که فلاکت بیشتره بالاتره، اینم باز خودش یه نشونه، یعنی به نظر من اینم باز منکر حرف نیست، این داره نشون میده که چقدر در تلاشن برای پیدا کردن یک روش بهتری برای از بیرون اومدن فلاکت که میشه آموزش. یعنی آقا من حداقل بذار سطح آموزش رو برام بالاتر از این فلاکت ما بریم بیرون. نه نسبت به رقبام دارم میگم، ما نسبت به رقبا ما ضعیف ترین شهر ماست از لحاظ دنسیته، یعنی جمعیت رو بگیری، تعداد موضوع بگیری تقسیم کنی، ضعیف ترین شهر ماست تهرانه. ضعیف ترین شهر ماست در ایران تهرانه، چون که اینکام بهتره. و هر جا ما قوی ترین شهرمون شهرهایی هستن که اینکام آدما پایین‌تره. کجا؟ مثلا زاهدان، سیستان و بلوچستان. کجا؟ مثلا لرستان. ما هر جا که اینکام پایین‌تره ماست قدرتمندتره، واسه که فول ما اکونومی هستیم. شما این حرفو میزنید، شما دارید، اصلا من در مورد الماس یه اصطلاحی دارم، من میگم که الماس گرونترین و ارزونترین محصول آموزشی ایرانه. هم ارزونترینه چون این همه محصول با این قیمت وجود نداره، گرونترین چون ما همه چی با هم گذاشتیم و این قیمت رو میدیم و یک جوری استراتژی رقابتی، حالا میتونیم به اسمش بذاریم یا اصطلاحات بیزینسی که شاید من بلد نباشم، به این شکل. ولی اصلا ما پرمیوم نیستیم و اصلا گرون نیستیم. الان شما واسه که آگاه بشین، من بهتون گفتم یک کلاس حضوری توی هر شهر 10 میلیونه، یک کلاس آنلاین جای دیگه 4 میلیونه، یه آزمون معادل ما 10 12 14 میلیونه که وابسته به شهر تغییر میکنه و ما حدوداً 100 ردیف کلاس و حدوداً 50 مرحله آزمون، شاید هم بیشتر، و یک سری محتوای آفلاین به صورت رایگان و یک محتوای کتاب الکترونیک تور به صورت رایگان و ما داریم میدیم 10 میلیون. اصلا ما اصلا بحثی که از رقیبی در قیمت نداریم و فول ما دنبال قشر این هستیم که همه رو بتونیم شامل بشیم، نه که اصلا پرمیوم نیست ماست. این که میگی مگه آنلاین نیستیم، پس این شو اپ چیه؟ مثلا میگی شو اپ داریم در این ور اون ور. آدم ها ببینید، مثلا شما دیجیکالا به طور مثال، خب دیجیکالا من آخرین مقاله‌ای که میخوندم، خب تور بازار ریتیل ایران زیر 5% فروش داره. خب بعد اینستاگرام و تلگرام و تمام شبکه مجازی با هم و دیجیکالا با هم زیر 6-7% بودن. آدم‌ها دوست دارن برن یک جا حضوری، بعضیا پول بدن، بعضی دوست دارن آنلاین نمیخواد پول بده، میخواد یقه یکی باشه بگیره. و خیلی در مورد اینم باز یکی از کارهای عجیبی من کردم، هیچ کی واسش دقیقاً همین صحبتی که شما میگفتن، مگه چیز آنلاینم شعب میخواد. و این کاری که من کردم همه در ابتدا مسخره میکردم، ولی در نهایت بسیار بسیار به قدرت ماست کمک کرد و خیلی عوامل بودن که کمک کردن، یکیش همین شعب ما هست. پس واقعا یه جای فیزیکی دارید که آدما میرن؟ بله حدوداً 300 تا هست. بله. بعد اینجوری است آنلاین نیستین. بعد اینجوری است تو شهر نه میرن که پولو بدن، ثبت نام کنن، فول آنلاین محصول. خب ببینم، پس این داستان این که خیلی توی مافیای کنکور ایران فساد وجود داره، این مراکز آموزشی و ناشرا از برای بچه‌ها دانش آموزا استفاده میکنن که مثلا همین تستیمونیالا رو برن، این تعریفا رو بیارن بکنن، این داستانا چی بوده؟ چون من یادم من اون موقعی که تو ایران بودم همیشه این مافیای کنکور وجود داشت. الان جزء مافیا این شما یا جزء مخالف مافیا؟
همه که به هر کسی در بازار آموزش ایران قدرتمند باشه میگه مافیا. خب من نمیدونم مافیا. من دقیقا قبل از این که بیام اینجا، امیر حسین قیاسی واسه من یه توییتی فرستاده و نوشته بود که طرف به پیج اسرائیل فارسی توییت کرده بود که آقا این ماز یکی از مافیان، دفعه بعد که حمله میکنید اینجا رو یادتون نره. دفتر مرکزی مازم لوکیشنش گذاشته بود. خب من نمیفهمم مافیا چیه، من نمیفهمم واقعا. هم میگم مافیا چیه؟ ما نه کمکی داشتیم جایی. شاید باورتون نشه ما 2 سال مجوز گرفتیم، به ما مجوز نمیدادن اصلا. ما این سال اومدیم و رفتیم آقا تو رو خدا تو رو به من گفتن سنت کافی نیست، فلانت کافی نیست، سنت باید بالای 35 سال باشه، فلان باید باشه. ما 7-8 سال نمره فقط مجوز دویدیم. ولی مثلا افرادی که الان اومدن جدیدن خیلی دیدشون بازتر شده، کمک کردن، کار ندارم. ولی برزتون برسونم که نمیدونم مافیا یعنی چی، ولی اتفاقی که شما میفرمایید افتاده، ولی معمولا جاهای بزرگ نه. 33 سال لیدر بازار آموزش ایران قلمچی بود. قلمچی یک بارم این کارو نکرد، یک بارم به کسی پولی نداد که بگم فلان. ولی چرا این اتفاق میفته؟ معمولا کسایی که رتبه 1 میشن، 2 میشن، 3 میشن، رتبه برتر میشن، اینا آدمای نرتر، درس خونترین. اینا چند جا میرن آزمون میدن، چند جا کلاس میرن، بعد آخرش میگن این رفت، اون رفتم، اون یکی رفتم. بعد آدمای دیگه میگن که آدمای دیگه که معمولا یه آزمون میدن، یه کلاس میرن، میگن که نمیشه که تو 3 تا آزمون بدی، پس تو دروغ داری میگی، پس تو پول گرفتی. در اشل کشوری، در اشل مؤسسات بزرگی اتفاق نیفتاده. اما من میدونم آره توی شهرستانا یا آموزشگاه کوچیکی بیاد یه پولی بده اینا اتفاق افتاده. ولی اونهایی که سردم دارن جرأت هم نمیکنن این کارو کنن. یک بار این کارو بکنن و پخش بشه، مؤسسه میره زیر سوال. مثلا قلمچی یه اعتبار بزرگی داره و واقعا هم آدمایی هستن که من میدونم شریف دارن کار میکنن. اگه همچین کار کنه میره زیر سوال. و خیلی جالب واسهتون بگم، مثلا یکی از چیزایی که میگفتن قلمچی داره دروغ میگه این بود که مثلا کنکور اعلام میشد نتایجش، بعد قلمچی میگفت بیش از 100 رتبه تک رقمی. بعد میومدن کامنت میذاشتن مگه میشه 100 تا رتبه تک رقم؟ نمیشه که بابا، یه رشته تجربی داریم، یه انسانی داریم، یه ریاضی داریم، تک منطقه داریم، منطقه 1 داریم، منطقه 2 داریم، منطقه 3 داریم، بعد 5% داریم اون سهمیه. خب اینا باعث میشه اون بزنه. بعد همه میان میگن خب این مافیان، این داره دروغ میگه، اونو خریده، اصلا دروغه. نه، اونایی که بزرگتر از یه حدی میشن نمیتونن دروغ بگن، حتی اگر بخوان، چون اگر ریسکشو نمیپذیرن. بعد یعنی این ممکنه مثلا توی میگی چند آزمونن، یعنی ممکنه یکی هم ماز رفته باشه هم قلمچی رفته باشه. بعد ما یکی از کارهایی که کردیم و خب خیلی عجیب بود باز واسه آدما این بود که ما زمانی که شروع کردیم قلمچی بود، گزینه 2 بود، سنجش بود، گاج بود، همه اینا روز جمعه بودن. اصلا رسم بود تو ایران که آزمون روز جمعه. بعد قلمچی 90% تقریبا شیر بازار داشت. قلمچی بسیار با اختلاف 1 بود، اونا 10%. اینا همه یه روز بودن. من اینجوری بودم خب من بیام جمعه بذارم که من حذف میشم. روزهای دیگه هم که میگفتم بچه‌ها مدرسه‌ن، من دیدم پنجشنبه معمولا مدارس تعطیلن، اونایی هم که تعطیل نیستن 12 ظهر میان خونه. من آزمون رو میذاشتم 8 من سال اول میذاشتم چهارشنبه 8 صبح تا پنجشنبه 2 ظهر، که حالا تو این چند سال تغییر کرده شده، پنجشنبه که تعطیلیه، پنجشنبه فراگیرتر شده، از پنجشنبه 7 صبح تا 5 عصر. اصلا من با قلمچی یکی نکردم. و آره سال پیش اولین سالی بود تقریبا جدایی پیش اومد، یه سری رفتن قلمچی، یه سری رفتن ماز، یه سری رفتن جفتش. تا 2 سال پیش هر کی ماز میداد قلمچی هم بود. ما خیلی کم اومدیم بازار گرفتیم و خیلی هم میگن که این ماز خیلی مثلا رقبا مثلا صحبتایی که مثلا میکنم اینا خیلی مارموزن، یهو از کجا پیداشون شد یا از کجا اومدن بالا. آره دوتاشو میشه داد. این تفاوت تو چیه؟ این تفاوت مثلا گاج با قلمچی با ماز تو چیه؟ در نحوه آموزش، در تست است، این تفاوت فرقتون چیه؟ این دیفرنشیت فاکتورتون چیه؟ یکی این که ما اعتقادمون اینه که خب ما بهتر بازار میفهمیم، چون ما هممون این پروسه رو طی کردیم و توش موفق شدیم و از اونجا که توش موفق شدیم بهتر میتونیم ارزیابی کنیم بچه‌ها رو، بهتر سوال بهتری میتونیم طرح کنیم. بعد قدر و ارزش آدمایی که میفهمن و میدونیم و اونا رو میاریم. تو این فکر نیستیم که هزینه‌ای که واسمون تموم میشه پایین باشه و آره آموزش بهتره. و ما اومدیم
یک سری مؤسسه بودن آزمون بودن، یک سری مؤسسه بودن کلاس بودن. ما اولین مؤسسه بودیم که اومدیم جفتش رو ارائه دادیم و با هم یه پکیج کردیم. به طور مثال قلمچی آزمون بود، کلاسینو تاملن کلاس بودن، گاج آزمون بود و کتاب بود و هر کی هم تو یه چیزی یک بود. مثلا قلمچی یک آزمون بود، گاج و خیلی سبز یک کتاب بودن، کلاسینو تاملن یک کلاس بودن. ما اولین برندی بود یهو اومد تو چند تا حوزه یک شد و یک کارش همین پک کردنه بود و همه آموزشا که دانش آموز لازم داشت توی پک ارائه داد با یه قیمت خوب. اصلا مهمترین چیز همون قیمته، واسه همین میگم که اون پرمیوم واقعا نیستیم. و اصلا یه استادی بودن از رقبا بعد میگفتن که ما مازراتی هستیم، ماز پیکانه، ماز پرایده، ما رو نباید قیمتون با اونا مقایسه کنیم. مثلا می‌خواستن ما رو دیس کنن به این شکل دیس می‌کردن. تو هم فاز پورشا گرفتی؟ چون دیدم خیلی این میاد که شما با اونجوری خودتون رو مقایسه میکنین و اسمشو میذارین. من خب خیلی رو ماز غیرتی ام و کلا از اول زندگی من چیدم رو ماز و به عرضتون برسونم که خیلی بهم برمیخوره و خیلی ماز واسه من. آره 100%. حالا بیا برسیم به این هیاهوی این اخیر. خب الان حداقل برای منی که بیرون ایرانم خیلی هم تو بازی کنکور و این داستانا نبودم، از اولش هم ازش خوشم نمیاد، نرفتم سمتش. اصلا من کنکورم من سوم دبیرستان اومدم به مامان بابام گفتم که آقا من کنکور بده نیستم. اصلا خوشم نمیاد اینجوری بخوان شعور و هوش منو ارزیابی کنن. یکم من برخورده بود اصلا چه بخوای. و گفتم من اصلا من کنکور بده نیستم و نمیدم. مامان منم مثلا خیلی اومد مثلا میدونست من این کار نیستم، گفتش که تو اگه تونستی زبان تو قوی کنی آیلتس تو بدی برو، به ما چیکار داری تو بشین. من دیگه دوره من یعنی مثلا سوم دبیرستان که خوندیم پیش دانشگاهی رو من عملا نرفتم، یعنی غیر حضوری داشتم، ولی مثلا از ساعت 9 صبح تا 7 شب میرفتم ایران کانادا زبان فشرده. فکر کنم 7-8 ساعت تو روز ما زبان میخونیم، یعنی فکر کنم من تو 3-4 ماه زبان رو مجبور شدم بخونم. و بعد من آیلتس 6.5 گرفتم و اینجوری که بابا من رفتم و خیلی هم چیز اومدم دیگه، خیلی هم فورس ماجورتور و سریع و اینا اومدم، یعنی خیلی هم نموندم تو ایران و خیلی هم جالب بود. یعنی من یادم من دم سفارت رفتم به هیچ کی اون موقع مثل الان نبود همینجوری دارن ایمیگریشن و مهاجرت زیاد شده و خیلی هم از نظر داخل کشور هم از نظر اینور هم خیلی نمیپذیرفتن آدما رو. و خیلی جالب بود که من جزو کسایی بودم که دم سفارت ویزا گرفتم، به خاطر اینکه مثلا به اونی که داشت برای دکترا می اومد نمیدادن، به مثلا هر چقدر خامتر بودی راحت تر بهت میدادن. یعنی دوست داشتن که ترجیح، یعنی ما هم این فرض رو داشتیم که ترجیحشون اینه که بیای با سیستم آموزشی خودشون از اول ساخته بشی، برخلاف کسی که توی یه سیستم آموزشی دیگه درس خونده، حالا شاید فقط برای تکمیل درسش داره میاد اینجا، اونو کمتر ترجیح میدادن که بیای با سیستم آموزش پیدا بکنی، دوستا رو اینجا پیدا بکنی، احتمالاً یه همچین فرضیه‌ای. و من زدم بیرون از ایران. بنابراین من خیلی تو بازی کنکور و این داستان اسما رو نمیشناختم، یعنی در حد همین که از بیرون بشنوم و این داستانا. ولی خب ماز الان از زمانی به وجود اومده که خب الان یه هزینه خیلی زیادی فکر کنم به عنوان اسپانسرشیپ پامپ، حتی من نمیدونم اسپانسرشیپ یا اصلا برنامه رو شما به وجود آوردین. میدونی یکم از این بریز به پاچه اخیر بهمون میگی؟ ما اولین بار بود تقریبا یکم بریز به پاش میکردیم و اینکه پامپ یک ما نبودیم. برنامه فکر میکنم که مال والکسه و آقای برنامه مال والکس، حتی مال آقای قیاسی هم نیست. توی پامپ یک که تموم شد، برای پامپ دو اصلا نه، بذار اینجور بهتون بگم، ما کنکور داده شد، بعدش ما امسال میخواستیم یه کار جدیدی کنیم واسه صحبت با رتبه‌های تک رقمی و این چیزا، واسه که جذاب تر بشه آقای قیاسی دعوت کردیم. بعد آقای قیاسی اومدن و صحبت کردیم اینا، یه همکاری خوبی شکل گرفت و این چیزا. بعد تو کجا بیاد قیاسی صحبت کنه؟ ما مصاحبه با رتبه، به عنوان مصاحبه گر بیاد با بچه‌ها صحبت کنه. اومد صحبت کرد، یه همکاری شکل گرفت. ما بعدش ایشون ما رو دید، ما ایشون دیدیم و اینا. یه روز اون کسی که تمام استراتژی مازو هندل میکنه و
سالیان ساله کنار منه، آریان به من زنگ زد گفتش که آقا پامپ 2 هم ما میتونیم اسپانسر بشیم. بعد گفت من الان جلسه‌ام با آقای باقری و آقای قیاسی که آقای باقری مسئول والکس بودن و آقای قیاسی هم. من گفتم که حالا خبر بده. بعد گفتش آقا خوبه و اینا. بعد آقای قیاسی و آقای باقری و آریان هفته بعدش اومدن ما با هم یه جلسه داشتیم و تصمیم گرفتیم ریسک بزرگ رو انجام بدیم. ما پامپ 2 رو رفتیم، پامپ 2 رو با هم بستیم قسمت 1 تا 10. بعد ریسک این که هزینه اینقدر بکنی یه برنامه، چون به هر حال فکر کنم یه شروع خوبی داشته پامپ دیگه. پامپ 1 اونقدر نه، پامپ 2 ابو مهرداد صدیقیان قسمت اول پامپ 2 اینجور شد. پامپ 1 پس صدیقیان پامپ 2، پس من پامپ 1 بودم چون منم رفتم یه بار پامپ. آره بله. خب پامپ 2 قسمت 1ش مهرداد صدیقیان بود و اونجا بریز پاشا زیاد شد دیگه اونجا، چون خود برنامه بخش همه باید پول بدن، یه پول زیادی داره جابجا میشه اون وسط. برزتون برسونم که ریسکای زیادی بود. یکی این هزینه رو داریم خرج میکنیم، دوم تو چشم اومدن حدودش رو میتونی بهمون بگی یا نه this is like اوکی نگی یا علی بگم باحالی نگم بهتر نمیشه. نگو. ما پامپ 2 رو به این شکل شد که رفتیم قسمت 1 تا 10 بود قرار بود باشه. بعد دیگه گفتن که پامپ 3 هم بریم. پامپ 3 هم چرا ما اومدیم وسط؟ میخواستم بودجه بیشتری در اختیارشون باشه واسه مهمونه بهتری، شاید هم سود بیشتری، همه این چیزا بود که از ما دعوت کردن و اینا. پامپ 2 رفتیم خوب بود، پامپ 3 هم بستیم که پامپ 3 به وجود نیامد. قسمت 11 تا 20 پامپ 2 هم پامپ 3 هست تو قرارداد ما. پامپ 2 قرار بود 10 قسمت بشه، شد 20 قسمت. قسمت 11 تا 20 دوباره قرارداد جدید بود بین ما منعقد شد. چرا ریسکی بود؟ هزینه، تو چشم اومدن و مهمتر از اون این که کنار یک برند مالی دیده بشیم. آیا برای یک برند آموزشی کنار خوبه کریپتو آموزشی داره؟ بله ولی آخه دیگه الان پوشیده بر کسی نیست که این آموزش خودش یه بیزنسیه در حد همون کریپتو و تریدینگ. درسته از نظر کلاس کاری تفاوت داره ولی همه چی الان تو ایران خیلی پول محور شده، یعنی اون پرستیژه دیگه یکم از بین رفته تو ایران. همه چی دیگه میگم دیگه و اینم اینو به عنوان حرف ناجوری نمیزنم و میگم من دیگه الان همه به ما میگن پاشو برو یه بیزنسی. قبلا مثلا همه میخواستن دکتر مهندس باشن، الان مثلا به رستوراندار میگفتی یارو رستوران داره، یارو مثلا چه میدونم بازاریه. الان ولی عشق میکنی یارو بازار داره، عشق میکنی یارو رستوران داره، عشق میکنی یارو یه مغازه طلا فروشی حتی داره. میدونی قبلا این چیزا خیلی اون جنبه پرستیژ رو نداشت، ولی الان دیگه اینطوری شده تو ایران. تو ایران خیلی پول حرف اول و واقعا هم میزنه، منطقی هم هست با این وضعیت. ببینید اگر ما نگاه اقتصادی نداشته باشیم نمیتونیم بهترین آدما رو بیاریم تو ماست کار کنن. اینم منطقیه. اصلا نمیتونیم این کار بکنیم. ولی واقعا شما یه رصد کنید، یه تحقیق کنید، میفهمید که ما اومدیم بازار اصلا یه دامپینگ شدیدی کردیم و بسیار به سود آدما واقع شدیم و تمام این هرچی هم در میوردیم صرف کیفیت میکردیم. هرچی در میوردیم صرف کیفیت میکردیم. من میگم ما تا سال پیش اصلا تبلیغ بزرگی نرفته بودیم. این اولین جایی بود. شما میرفتید همه کسایی که قشر مخاطب بودن مازو میشناختن، بعد میرفت از یکی که مخاطب نیست میپرسید ماز چیه، مثلا موز چیه، مثلا نمیشناخت چیه. اصلا اینجوری نبود که نگاه بیزینسی داشته باشیم. ولی اگر نداشت، یعنی اولویت یکمون نبود، ولی اگر نداشتیم نمیتونستیم بهترین کیفیت رو در اختیار آدم‌ها قرار بدیم. و واقعا با من مثلا سال 97 بود 98 بود من تنها پا شدم حدوداً 40 روز 30 تا استان ایران رفت. 30 تا نه ببخشید 20 تا استان ایران تقریبا رفتم. شمال کلا رفتم، جنوب رفتم، واسه اینکه آقا تو رو خدا بیاین ما کمک ما کنین تو شهرتون مازو پروموت کنیم، این کار کنیم. با ما خیلی هر چی هم در می آوردیم. من یادم مثلا تبریز رفته بودم، یادم زور تو پارک لاله بود فکر کنم، پارک خوابیدم. این قضیه مثلا سال 97 98 اینجوری نبود که ما خیلی بودجه داشتیم، ما پول ما هر چی در می آوردیم صرف کیفیت می‌کردیم، هر چی در می آوردیم صرف کیفیت می‌کردیم، حتی به تبلیغ هم نمی‌رسید. ولی پول کلا از نظر من یه میوه هست که تو باید بسیار اصلا الان منتظرش نباشی، اگه زیادم برداشت کنی خراب میشه. تلاش کنی بهترین محصول رو بدی، بهترین کیفیت رو بدی، خوب باشی خودش میاد. یعنی مثلا به طور مثال من تو بلک فرایدی بیزینس‌های بزرگ ایران
ما چون حالا به دلیل شرایطی که هست آدما که نمیتونن از آمازون بگیرن، می اومدن از فلان و فلان میگرفتن، بعد اینا اومدن واقعا اذیت کردن آدما رو، قیمت رو بالا آوردن، بعد تو مثلا به عنوان تخفیف دادن ولی واقعا قیمت اصلیش همه جای دنیا همینه جوری. البته نمیدونم، ولی من به نظر من اگر این کارو نکنن به سودشونه. شما اگر به خودتو به مردم اثبات کنی حرف درسته، ولی ما بدبختیمون اینه که یعنی این حرفا واقعا درسته، ولی بدبختی اینه که وقتی توی عمل قرار میگیری تو لحظه، توی ایران همه برنامه‌ریزی‌ها کوتاه مدته، هیچ برنامه‌ریزی بلند مدتی وجود نداره. میدونی یعنی اون کاسبه هم اینجوری که آقا من این ماهو بزنم به جیب، حالا خدا رو چه ماه بعد یه فکری میکنم. کسی به 2 سال 1 سال 3 سال و نگاه‌های 10 ساله نداره. درسته، ما همین بودیم، ولی میگم اون نگاه اقتصادی رو داشتیم، قطعا هم داشتیم، ولی اینجور نبوده که اولویت یکم باشه. من کلا شخص خود من عشق قدرتم، من دوست دارم مثلا قوی تر بشیم، فلان بشیم. ما الان دوباره یه بودجه اومد دستمون، تحریر مازلاین رو راه انداختیم امسال، کلا لحاظ نشر رو راه انداختیم، ماز مارکت فروشگاه کتاب راه انداختیم، دیجی ماز کتاب الکترونیک راه انداختیم، چون کتاب داره گرون میشه، آدما نمیتونن برن کتاب کاغذی بخرن، کتابو هم بیام الکترونیک کنیم، چون ما آزمون کلاسیم. این چیز هدف اصلی این نبوده، ولی این شکل گرفت، خوبم شکل گرفت، ولی هدف نبود. ولی به نظر من وقتی تو هدف نذاری، هدف کار خوب بذاری، اونم پیش میاد. بعد ببینم این چجوری اندازه گیری میکنین الان، مثلا این تبلیغاتی و اسپانسرشیپی رو که مثلا برای پامپ رفتین، آیا صرفاً به عنوان اورنس بهش نگاه میکنین؟ آیا جوری از کانورژن ریتش رو بتونین در نظر بگیرین؟ آیا مثلا نمودی پیدا کرده در ثبت نامی‌های اخیر و در خرید کورس‌ها بعد از این تبلیغا رو رفتین؟ آیا فرمت درستی بود برای ما اصلا این نحوه تبلیغ؟ هیچ، نه، فول اورنسه، اصلا هیچ کانورژنی که بگم گنده رخ نداد. ما هر ماه میتونیم ماه بعد رو پیش بینی کنیم با تجربه سالین گذشته. مثلا من وقتی که به طور مثال من آخر شهریور نگاه میکنم که شهریور سال پیش، شهریور 2 سال پیش، شهریور 3 سال پیش چقدر بودیم و مهر چقدر شدیم، بعد میتونم پیش بینی کنم مهر چقدر میشیم. اون چیزایی که پیش بینی میکردیم، همون رشدی که انتظار داشتیم رفت، بیشتر نشد، کانورژنی رو صورت نگرفت، ولی اورنس فوق العاده به ما داد، احترام برند زیاد شد، دیگه آدما میشناسن دیگه. من اینجوری بودم که مثلا یه جایی میرفتم چیکار میکنیم، من گفتم من پزشکم، امتحان تخصص قبول نشدم، بودم حوصله نداشتم توضیح بدم. حالا بگم یه کمپانی اینجوری داریم، مثلا میگن که آموزشگاه داری، مثلا مشاوره میدی، حالا بیا توضیح بده، مثلا حتی توضیح نمیدم، گفتم پزشکم همه جا. ولی این احترام داد، اورنس داد و این دراز مدت اثرش معلوم بود. همین خواستم یه کم هم دیگه زمان بیشتری میخواد تا اینو بتونیم بخوایم ببینین نتیجهشو، که خب مسلما اورنس خیلی خوبی داد. یعنی به نظرم کاری که والکس و پشتبند شما کردین و قیاسی خیلی کار اسمارتی بود، یعنی وین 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 بود یه جورایی به نظر من، هم برای اون سلبریتی هایی که اومدن، هم برای خود قیاسی. یعنی ربط دادن توی این شرایط عجیب غریبی کشور، ربط دادن چند تا چیز به هم، که البته خب خیلی تو لیت نایت شوتور و این کارا هم خب خیلی انجام میشه در حالتهای مختلف دیگه و کار باحالی بود. شما اخیراً کورسای دیگه که صرفا فقط برای کنکور نباشم اضافه کردین ها، مثلا مشاوره کسب و کار، انترپرنورشیپ، کورسای این تیپی هم اضافه کردین؟ نه، ما داریم مدرسه مهارت میزنیم که حالا همه این چیزا میشه، هنوز اضافه نکردیم ولی داریم این کارو میکنیم، چون هدف اینه که کلا آموزش من تو همه جوانبی که میشه من میخوام گسترش بدم، از زبان بگیر تا آموزش مهارت‌ها بگیر، چون اینا بعد 18 سالگی میرن توی دانشگاه و تحصیلات آکادمیک و اینا، یک سری چیزا هست که آدم باید یاد بگیره. من اینا رو پدرم در اومد تا یاد گرفتم، خیلی سخت یاد گرفتم. من شاید باور نکنم، من خودم دوره مالیات رفتم گذروندم. خودم رفتم. منطقیه، آره، چرا عجیب باشه. و اینکه همچین چیزایی بیاریم به آدما یاد بدیم و هدف اینه، ولی در حال حاضر نه. و کلا اصلا نگاهت به آموزش چطوری؟ حتما باید یک معلم شاگردی وجود داشته باشه، چون من استایلم خیلی سلف لرنره، یعنی من بچگی هم باید وای میسادم معلمه بره، بعد برم خونه خودم بشینم، تایم خودم، ریسورس خودم، پیس خودم، سرعت خودم. اصلا کلا هم تمام این بحث ادویکیشن و ادتک و اینا خب خیلی وقته که حالا
دنیا دنبال دیسراپ کردن و تغییر نحوه آموزشه. به خاطر اینکه مشکلات آموزش اینه که همه آدما در هر سطحی توسط یک معلم در یک زمان و در یک جا دارن آموزش میبینن و نحوه نچرال و طبیعی آموزش اینطوری نیست. هر کسی از یک جایی با یک بک‌گراندی با یک موضوعی نمیتونه شروع کنه. همه آدما متفاوتن، سرعت آموزش ها یادگیره، یکی یه موضوع رو بهتر میفهمه، یکی بیشتر طول میکشه یه موضوع رو بفهمه، یکی زودتر یه موضوع دیگر نمیفهمه، یکی دیگه میفهمه و کلا پیسش و نحوه آموزش خیلی فرق داره. اینی که همه رو توی یک فرمت گذاشتن که میشه کلاس‌های آموزشی که متفاوته، میدونی، یعنی فکر میکنی که در آینده همچنان همه رو میخواین در یک قالب آموزش رو بهشون بدین، یعنی کاستومایز نیست، چون آینده آموزش کاستومایزه، نه حتی به واسطه به وجود اومدن هوش مصنوعی ها و اینکه تو میتونی معلم هوش مصنوعی داشته باشی، اون بفهمه با سوال کردن ازت بپرسه. حتی خود چت جی پی تی اینا لرنینگ گذاشتن. برای من که میدونم چی میخوام یاد بگیرم، همیشه سلف استادی کردن برام جذاب‌تر از این بوده که یک معلمی بیاد به من بگه، چون من میدونستم چی میخوام یاد بگیرم یا حداقل انقدری وقت میذاشتم که پیدا میکردم. برای من اون جذاب‌تره. نحوه آموزش رو در آینده چجوری میبینی؟ آدما فرق دارن، محتوایی هم که میخوای یاد بگیری فرق داره. به خاطر همین خیلی حالات مختلفی به وجود میاد. من مثل شما بودم و کلا اینجوری بودم که ترجیح میدادم خودم بخونم، ولی یک فردی رو حتما واسه رفع اشکال اینجوری کمک میگرفتم. بستگی داره این چیزا، ولی درسته که هوش مصنوعی اومده و در مورد کاستومایز شما صحبت میکنیم، ولی ما به صورت شاید منوال کاستومایز رو داریم سعی میکنیم انجام بدیم. یعنی یکی از مثلا کارهایی که ماس کرد و جدید بود تو ایران تو آموزش این بود که آقا اگه تو صفری اینو شرکت کن، اگه بلدی اینو شرکت کن، اگه پیشرفت دیگه به 1000 دسته تقسیمش نکردیم، ولی سعی کردیم آدما رو تقسیم کنیم، همه رو یه جا نشونیم. با آدما بگیم که اگه تو صفری مثلا الان شروع کردی این کارو کن، اگه تو پیشرفته این کارو کن. ما سعی کردیم همچین کارهایی کنیم، واسه آدمای مختلف چیزای مختلفی بذاریم. واسه همین بهتون میگم 100 ردیف کلاس ما داریم توی الماس اینجوری اون محصولی که ما گذاشتیم هر کسی لزوما از همش استفاده نمیکنه، هر کسی از یه سری استفاده میکنه که به کارش میاد. ولی اینکه هوش مصنوعی باشه و هر کسی یونیک خودش رو داشته باشه، نه. در آینده من به نظرم این قضیه ماشین لرنینگ و هوش مصنوعی این چیزها درسته داره به وجود میاد، داره قوی تر میشه، ولی من اون ایموشنه، اون ارتباطه رو من به نظرم میمونه. از بین بردنش اجتناب ناپذیره تو بعضی مفاهیم، تو بعضی درس‌ها، و به نظر من اون سیستم شاگرد معلمی هیچ وقت از بین نمیره و همیشه لازمه. ولی تو بعضی چیزا آره، این که کاستومایز هم باید باشه و همه جا یه جا نشینن که قطعا حق به شماست. عالی. دمت خیلی گرم آرمان. امیدوارم که همیشه موفق باشی و بیشتر از پیش بهتر کنین. کلا اگزیت استراتژی از ماس چطوری میتونه باشه؟ یعنی قرار باشه از این، یعنی تا کی قراره اینجوری به شکل اکتیو هر شرکتی بالا یه روزی یا دنبال اینه که توسط کمپانی بزرگتری خریداری بشه، سهامداراش پولاشون رو کش کنن یا وارد بورس بشن؟ برای ماز چه اتفاقی ممکنه در آینده اتفاق بیفته که بتونه سهامداراش به هر حال بیان ازش بیرون یا به هر حال کش کنن، بازی رو نقد کنن، کش کنن؟ سهامداری که وجود نداره. خب بعد مگه شما سه تا نیستین؟ با سهام دو تاشون رو خریدید. اصلا فقط تو سولو چیزی، تو همه سهام‌ها رو تو داری؟ بله. 100%؟ بله. اصلا به ایمپلوی‌ها، به بچه‌ها آپشن پول هیچ؟ خوش به هیچ کی سهام ندی. آخه معمولا مثلا توی استارتاپ ها سهام وقتی مثلا همون موقعی کمپانی تشکیل میشه 100% سهام همون اول 10%ش گذاشته میشه کنار برای مثلا حالا کسایی که قراره در آینده به تیم عضو بشن یا برای بهش میگن سهام تشویقی، سهامی که به تو به ایمپلویای آینده میدی و تقریبا بین 90% سهام همون اول تقسیم میشه. ولی الان احساس میکنم با توجه به صحبت‌های تو کاملا 100% سهام مال توه. آره، ولی ببین از روز اول من تو این کش گیم شما دارین بازی میکنین، پول نقد پول میاد و تقسیم میکنین. من تا سال 1400 به افراد مختلفی پیشنهاد دادم، هیچ کی قبول نمیکرد. من میگم ما اینجوری که شما فکر کنید اقتصادی اینا نبودیم. همه گفتن ثابتمون بگیریم، اون ضرر نکنیم، پول خیلی کم میشه، سودی وجود نداره. من به تک تک افراد ما سلام پیشنهاد دادم و همه رد کردن. اصلا اینجوری نبوده که آخه خب سهام هم تو ایران هنوز خیلی چیز نداره، یعنی هنوز تجربه خوبی از این که این سهامو تبدیل به یک
ارزش بشه و به پول نقد بشه خیلی همچنان تو ایران وجود نداره. شاید حالا هر چیزی، ولی همه رد کردن. ولی هر چقدر ماز رشد میکنه و همون نسبت درآمد بچه‌هام زیاد میشه. اونایی که اطراف من هستن و باشون کار میکنم اصلا یک جور سهامه که سهام نیست، ولی شما وقتی که شرکت 2 برابر میشه تو 2 برابر. من کار ندارم که مثلا اداره کار چیه، نمیدونم دلار چیه. هر چقدر ماز رشد میکنه اونا رشد میکنن و حتی بیشتر. این یه جور سهامه به واسطه حقوق. آره به واسطه آره. ولی ببینید خیلی در مورد اینکه خارج شدن و اینا، من در شاید 10 سال دیگه نظر دیگه داشته باشم، ولی در نقطه کنی اصلا همچین نظر و فکری ندارم. من یه بار من سال 94 بود 5 بود رفتم، من تیزهوشان شیراز درس می‌خوندم شهید دستخیل. رفتم سر کلاس، من تبلیغ کار خودم می‌کنم، درس میدیم زیست فلان. بعد اون موقع تازه کارم شروع کردم و کارمون گرفته بود. معلم زیست تیزهوشان فهمید و ما 3 نفر بودیم رفتیم سر کلاس، نه اون 3 نفر، دو تا دیگه بچه‌ها که با هم همراه شدن، و اومد تو کلاس و به نفر اول زد تو گوش نفر اول که داشت توضیح میداد، نفر دوم هول داد و نفر سوم که من بودم پروژکتور رو براش که بزنن تو سرم و من جا خالی دادم. این داستان مثلا کل تیزهوشان شیراز میدونن و کل مرسر دنبال من دوید و پوش میداد. مثلا میگفت شما چه عقیده، اصلا شما نباید درس بدید، اصلا شما جای ما رو میگیرید، اصلا از این چیزا. ما خیلی تو این راهها اذیت شدیم، خیلی سختی کشیدیم و اصلا هر چیزی بشه فکر نکنم که حاضر باشیم که خارج بشیم. من انتهاش اگزیتی وجود نداره، ولی همینجور بزرگ شدن وجود داره، همینجور که همینجور بیزینس‌های جدید، همینجور کارهای جدید و حالا اصلا قصد رفتن نداریم، قصد جدا شدن نداریم. و تو مازم یه جوری هست که من افرادی که باشون کار میکنم، اینایی که بهتون میگم قطعا باورتون نمیشه، ولی یکی از دلایلی که با هم ثابت موندیم اینه که ما درآمدمون اینجوریه که بچه‌ها میان روی کاغذ مینویسن چقدر میخوام و میرن، اصلا بحثی نداریم، اصلا صحبتی نداریم. و اون حسه اصلی بچه‌ها کن معلمین، یعنی نه اون 10 نفر اصلی هیئت مدیره، نه هیئت مدیره، اون اجراییایی که اون بالا هستن، اونی که مارکتو میگردونه، اونی که آزمون میگردونه، که کل هر کس یعنی چی یارو مثلا خب چه عددو از کجاش میاره مینویسه یا مقایسهش، یعنی با هم یه صحبتی همه دارین، یه ایده‌ای دارین از اینکه هر کسی یه ایده از رشد ماز داره، هر کسی یه ایده از رشد ماز و تاثیرگذاری خودشه و تا حالا مثلا کیا منظورم مثلا اگه بشه که خیلی قشنگه هر کی ازش بنویسه و خیلی آف نگه، میدونی همین نمیگن خیلی آدم با شرفیم، ما 10 سال داریم با هم کار میکنیم، هیچ. بعد یه سری مثلا قانون هم هست تو ماز بین خودمون، مثلا یکی از قانونا هست ازدواج نکنیم، مثلا من این یکی از قانونایی که گذاشتم از سفت و سختم تو ماز من اجراش کردم. منم تو ایران اینو داشتم یکم اونجا فوشکشم کردم. منم ما چیزی داریم راهو میریم. یکی از بچه‌ها این کارو کرد و قدرتش و درآمدش 1/10 شد. آره من بهشون برای آدما عجیبه. منم مثلا نمیتونی تو هم زن داشته باشی، هم بچه داشته باشی، هم شبانه روز پای کار باشی، نمیشه اصلا. اینا که تعادل و این چیزا هستن، اینا تو داستان و کتاب و خیال و رمانه. ما اصلا میگم مهمترین چیزی که ما با هم رشد کردیم، با هم بودیم، از اولش با هم بودیم، با هم جابجا شدیم، هوای همو داشتیم، یک بار دعوا نشده. هزاران شرکت تو دنیا هستن که بزرگ شدن، ما 100,000 برابر شدیم، 10 برابر شدن، ریختن به هم، هیچ دعوایی نشده، پای زندگی خانوادگی نیومده وسط. فرق نداره چه دخترامون، مثلا ما دخترام داریم تو این هیئت مدیره و اینا. اگر وارد زندگی متعالی بشی تو دیگه یک دغدغه‌هایی داری، تو وقتی که مثلا نمیتونی دیگه، تولد همسرمه، حالا ما اون جلسه هیئت مدیره داریم، حالا چیکارش کنیم؟ و اصلا یکی از چیزایی که باعث شده ماز رشد کنه همین قانونای عجیب و غریب هست که قطعا واسه کسی قابل درک نیست. آره برای من خیلی قابل درکه. من خودم جزء اون دسته از آدمایی هستم که نسبت به این قضیه فوش میخورم، ولی منم همینطوریم. یعنی منم اینطوریم که فعلا باید ببینی اولویتات، حالا به سنم ربط داره دیگه، ولی فعلا باید ببینی اولویتات تو زندگی چیه. یه جلسه با آقای مدیری بود، حالا فرق پامپ قسم مهمونش مهران مدیری دیگه نه اومده بیرون، دیدم امروز صبح لینک اومده بود، تیزرشه، تیزر اولیش. تیزرش لینک داره مگه؟ خب اینجوری بود که کلکل بود. مهمونا رو معمولا امیرحسین قیاسی و بالکس میرفتن جلو، من گفتم پیشنهاد مهمون آخر با من باشه. تو هم یه استوری گذاشته بودی، تو هم یکم لاتی تو استوریات پره، یعنی یکم همیشه پره. آره چرا؟ یعنی مثلا اینجوری بودی که تو داشتی تیم خودت هم دیس می‌کردی، احساس می‌کنم آخه خودمونی هم میفهمن من کلا آدم عجیب غریبی ام تو این چیزا، یا شاید اصلا محبوبیت رو اصلا ضد محبوبیت هم کاری که میکنم. حالا با مهران مدیر جلسه که داشتن که بچه گفته تو ماز نمیذارن ازدواج کنه، مثلا می‌خواست یه حرف عکسی بزنه که بیاد به من بگه. با مدیرم گفت ازدواج واسه مرد تو 70 سال
خیلی جالب بود. آره منم حالا این حرفا رو بیا اصلا نزنیم چون یعنی کامنت ها میره به سمت و حرفا میره به سمتی که منظور ما هم اون نبوده، آدما هم خیلی درک شهودشون متوجه مغز ما نمیشن که ما چی داریم میگیم، ولی منم کاملا اصلا نمیفهمن تا تو کار نباشه. اصلا من هر چی میگم نمیفهمن، اصلا نمیفهمن. آدما با دنبال لایف ورک بالانسن، یعنی اینجوریه که میگه این تاکسیک و اینا. آقا هر جوری دوست داری زندگی کن. من دارم این روشو بهت نشون میدم، میگم ما اینجوریم، تو هر جوری دوست داری زندگی کن. شاید واقعا بعضی نمیتونن. ببین بعضیا براشون انقدی از کار دریافت انرژی ندارن، براشون ازشون خروج انرژیه. میدونی تو اگه نتونی این کارا رو بکنی، این حرف خیلی پیچیده است و بخواد منظور تو رو به اون حالتی که تو میگی بفهمه و متوجه بشه. و کاملا من متوجه هستم. دمت گرم آرمان، خیلی حال داد. میگم امیدوارم که موفق باشی. نکته چیز دیگه هست دوست داشته باشی راجعش صحبت بکنی؟ یکی این که من واقعا لذت میبرم. من پادکست زیاده، من واقعا تنها چیزی که دنبال میکنم تحقیق 16. من نمیدونم چرا، حالا دیگه نمیدونم به چی ربط داره، به مهموناتون ربط داره، به خودتون ربط داره، به قدیمی تر بودنتون ربط داره، نمیدونم. تنها پادکستی که دنبال میکنم، من کلا 2 تا پادکست دنبال میکنم، یکی علی بندریه که شما، و لذت میبرم. بسیار کار جذابیه و بسیار میتونه با آدما کمک کنه و خیلی مفیده، خیلی مفیده و ایول بهتون از این قضیه. دوم این که درباره ماز 2 تا نکته هست. یکی این که هر چیزی که به اینجا رسیده، من تا بهتون بگم غیر از این که مؤسسش بودم، تو این 4-5 سال هیچ نقشی نداشتم و تماما به خاطر اطرافیان بوده. من تنها کاری که کردم وفاداری بوده و اینکه همیشه اینو دونستم که مال من نیست، مال همه. من حق بیرون کردن کسی رو ندارم، مال هممونه و تک تک این افرادم اصلا این باعث رشد شدن. نکته دوم اینه که آقا تو ایران هم میشه، به خدا میشه، نه سرمایه‌ای داشتیم، نه کسی کمکمون کرد، نه دستمون رو گرفتن. من 3 بار رفتم دادگاه، من 2 تا بیماری خود ایمنی گرفتم. من دانشگاه 2 بار میخواست تعلیقم کنه به خاطر اینکه کیشیکا رو همینجوری وسطش به یکی میگفتم وایسه من برم کار مازو انجام بدم. نامه تکرار اینترنی من خورد. خیلی جاها ما مشکلات گنده خوریم، ما پلم شدیم. من رفتم آموزش پرورش، گریه کردم، باز نکردن پلم مازو. ولی یک سری آدم تو 24-5 سالگی شروع کردیم و الان توی من که بزرگترینشم توی 33 سالگی بین هیئت مدیره، من میگم بازم میگم بین هیئت مدیره، ما استاد داریم که بزرگتر باشه، تونستیم که رسما لیدر یکی از مهمترین چیزهای ایران، آموزش ایران باشیم و تازه این شروع بازی مهاجران و پس میشه. ولی از خودگذشتگی میخواد، فداکاری میخواد، آدمای خفن پیدا کنید دورتون باشن، فقط آدمای خفن، آدمایی که رو زندگی خودتون هم تاثیر میذارن. و اینکه پشت کار اینجوری تو ایران من میبینم هر کی موفق میشه، خب این از خودشونه، این از اونجا، این یعنی اینجوری شده، این مایندست به وجود اومده یا آدما نمیتونن موفق بشن یا موفق میشن یکی پشتشونه. نه واقعا اینجوری نیست. اینو فقط اونایی که کاری تو زندگیشون نکردن میگن، ولی بری با آدمایی صحبت بکنی که یه کاری کردن. من خودم مثلا خیلی فیدبک و اینا که مثلا بیان فوش کشت بکنن یا یه حرفی راجعت بزنن و اول اصلا نگاه میکنم کی میزنه. کمتر تو میبینی کسی که یه کاری کردن بیاد این حرفا رو بزنه. عموما اون کسی، یعنی مثلا یهو مدیر عامل دیجی کالا ممکنه قور مردم داشته باشه، 1000 تا چیزام داشته، ولی یهو نمیاد بگه در این مملکت هیچ کاری نمیشود کرد. یعنی میگم دیگه، مثلا میگه فقط آدمای پول دارن که از تلاش و کوشش و بقیه و پول در آوردن بقیه خوشحال میشن. میدونی، یعنی همیشه اون کسی که اون کارا رو داره میکنه ساپورتیوه، به حتی به 1000 مشکلش. فقط اون کسی که هیچ کاری نکرده فقط قور میزنه. یه دلیگه اینا میخوام بهانه واسه خودشون بیارن که چرا نشدم، چرا من نتونستم، به خاطر اینکه نمیشده. نه واقعا سخته، خیلی هم سخته. سرویس هم میشی. شاید حتی 10 سال پیش که من کارو شروع کردم خیلی آسان‌تر از الان بوده با این تورم، ولی واقعا شدنیه. و اصلا این که اوضاع بعد اینا میدونم هست ولی واقعا شدنیه. من قسم میخورم که شدنیه. ادعای ما هم مثلا خیلی، یعنی ادعای انترپرنورشیپ و کارآفرینیش وقت ادعا نکرده که اگه همه شرایط خوب باشه من میام یه کاری میکنم. که ادعای کارآفرینیه که با تمام وجود شرایط راهی پیدا خواهم کرد یا راهی خواهم ساخت. یعنی اینه اصلا ادعای بازی و اونی که تا ته بازی توش میمونه برنده میشه. دمت هم گرم، خیلی حال داد. اتفاقا دوست دارم حالا در یک
موضوعات دیگه باید بحث بکنم، چون منم به یک نحوه آموزش جدیدی دارم فکر میکنم تو این حوزه آنترپرنورشیپ و کارآفرینی. منم احساس میکنم که این نحوه، این که کلاس باشه خیلی متفاوته. اینی که میخوام آموزشگاه با ساخت استارتاپ، یعنی در حالی که داری با AI و اینا کار میکنی و چون یکم بازی عوض شده داری میسازی، چون من یه سری دوست دارم اینجا که اینا هم دارن کالج میرن اینجا و درس میخونن و بعضی موقع کورساش مثلا میرم کورس گوگل آنالیتیکس، مثلا من نرفتم کورس آنالیتیکس، خودم یاد گرفتم دیگه، میدونی مثلا تو نمیری و من اینطوریم که خب اینو تو الان یاد بگیری که این پس فردا که این دیگه ابسولیت شده، اصلا این فردا فیچر جدید بیاد که کتاب آپدیت نمیشه که این فیچر رو بنویسه. ببخشید وسط حرفتون، ولی همین که شما میگید این میشه یادگیری روش حل مسئله. شما واسه مسئله پیش اومده هی رفتین هی مسئله منم میگم learn by doing، من حالا بهش میگم مثلا من میگم اصطلاح آموزش با انجام، نه که کتابو تئوری بخونی. مثلا من اینطوریم که تو اگرم میخوای مارکتینگ یاد بگیری، اینه که مثلا تو گوگل آنالیتیکس سرتیفیکیت مثلا یا چیو گرفتی، میدونی. بنابراین مثلا تو تا زمانی که قدم من واسه همینه که میگم من تو پادکست این موضوع هر بار هی میاد بالا، اصلا پادکست طبقه 16 که زده وجود داره به خاطر اینه که تو که نمیتونی اول آدما میخوان اول بخونن آماده بشن و بعد شروع کنن. اینطوری نیست دنیا، میدونی. تو درسته که حالا ممکنه یه سری آموزش‌های بیسیک هم در رابطه با بچه داری یاد بگیری، ولی تو بچه به دنیا نیاد و باش سر و کله نزنی یاد نمیگیری پدر مادری، میدونی. و به نظر من تو یه بیسیکی رو میتونی یاد بگیری، یه پیشینه‌ای داشته باشی، ولی بعد از این که ببین مثلا من که نمیتونم اول من موقعی که خواستم پادکست بزنم یه بیسیکی از نحوه دوربین، نورپردازی، ضبط، چه نرم افزاری تو یوتیوب رفتم گشتم هرچی بود خوندم، ولی الان که اپیزود دیگه نزدیک 200 دیگه حالا نوره اینجوری بشه، همین استودیویی که تو الان توش هستی الان فکر کنم ضبط 3 4 5 که ما توی اینجا داریم میگیریم، ولی اول نور یه بار نور درست نبود، یه بار اینترنت درست نبود، یعنی تا تو اینا رو نکنی دستت نمیاد دیگه، نمیشه کتاب بخونی بگی آقا نور این گونه است. و آره تئوری و بیسیکشو خیلی زود میتونی یاد بگیری، اصلا شاید هم کنار هم باشه، یعنی اینطوری نیست که اول بخونی بعد بکنی، همان لحظه که داری میکنی همان لحظه هم باید بخونی که بتونی حسش کنی، بتونی فیلش کنی، که بعد بره تو کلت بخونه و اینا یادت میره. اصلا یه مشابهش میشه همون که میگم به روش حل مسئله، به روش آزمون دادن همزمان مسئله واسه ایجاد بشه تا بفهمی، ولی کاملا درست میگید. بعد ادتک هم حوزه بسیار جذابی از نظر من و واقعا دوستش دارم، ولی ناراحتم که تو ایران به هر دلیلی که من کار ندارم مافیا نمیدونم از این چیزا پول توش زیاده، به قول خودت حرفو زدی دیگه، هر چی که توش پول زیاده و یه سری قدرتمند توش میشه مافیا اسمش. شاید بعدم نباشه، ما هیچ قدرتی نداریم. نه من فکر کنم کلمه مافیایی، ولی یه مقداری به خاطر همین داستانی که کنکوره یه چیز به هر حال نابرابریه تو کشور، میدونی، و تو رو اون تسلط پیدا بکنی و یه مقداری منطقیه دیگه. بیزنس بازیگر شدن، آیا بازیگر شدن برابر نیست؟ اصلا من که آجی کلا اصلا زندگی برابر نیست که بخوایم بحث برابری کنیم. کارش نمیتونی. من هیچ وقت با این موضوع چیز نبود، من دنبال برابری هم نیستم، من خودم هم بتونم مونوپولی ایجاد میکنم. اصلا کارش نمیتونی کنی، اصلا یکی با یه توانایی بهتری متولد میشه، یکی دست بهت میدن برابره داداش، هیچی برابر نیست. خب نمیشه تو مخ ما که دنیا ولی ما سعی کردیم برابرترش کنیم، حداقل تلاشی کردیم، اما در جهت چیزهای اقتصادی بوده، ولی تلاششو کردیم. هر چی زودتر یاد بگیری که دنیا عدالت توش خیلی وجود نداره، زودتر ریلکس میشی، بفهمی بازی چجوریه. کاملا همینجوری. دمت گرم، ماچ بدین. امیر شد دستتون در آرمان، بخاطر این زیر هی نوشته امیر 18 تا امیر جلو من نوشته. دمت گرم، مجدی هستی آرمان. مراقبت کنید، خیلی خوشحال شدم. قربونت برم. خدا